من عرض سلام مجدد دارم خدمتشون. خیلی متشکریم از وقتی که در اختیار مؤسسه قرار دادن و در اختیار حضار قرار دادن تا در مورد کاربرد هوش مصنوعی در معدن صحبت کنن. ایشون من یه توضیح مختصری بدم. حالا توی پوسترها و تبلیغات مؤسسه هم بوده که دکترای خودشون رو از دانشگاه کویینزلند و استرالیا گرفتن و بر روی دیجیتال ماینینگ، هوش مصنوعی در معدن، دیپ لرنینگ کار کردن. در شرکت‌های مختلفی فعالیت داشتن، حالا از شرکت‌های نفتی مثل شل، از فولادسازی‌هایی مثل دانیلی و شرکت‌های معدنی بزرگی مثل BHP، ریو تینتو و انگلو امریکن. و خیلی خوشحالیم که این فرصت رو داریم که با موضوع نوآورانه‌ای مثل هوش مصنوعی در معدن در خدمتشون هستیم. من دیگه خیلی صحبت نمی‌کنم متوجه اینکه که زمانمون هم محدوده و فرصت داشته باشیم برای پرسش و پاسخ. از آقای دکتر استری رئیس مؤسسه یونیدرام هم سلام و عرض ادب دارم خدمتشون و هم ازشون دعوت میکنم که یک صحبت ابتدایی داشته باشن و بعد صحبت‌های دکتر سوفسطایی بشنویم. آقای دکتر استری در خدمت شما هستم. خواهش میکنم. سلام، وقت بخیر. عرض میکنم خدمت یکایک مخاطبای این برنامه، خدمت آقای دکتر سوفسطایی عزیز. به اصطلاح حسب رسالتی که مؤسسه یونیدرو داره، در واقع رصد تحولات تکنولوژی در حوزه معدن، ایجاد زیرساخت‌های لازم و ورود به این فضاها، به اصطلاح مؤسسه این جلسه وبینار رو شکل داده و از آقای دکتر سوفسطایی خواهش کردیم که در این وبینار در حوزه مباحث مرتبط با کاربردهای هوش مصنوعی در معدنکاری نوین به اصطلاح به ایراد سخنرانی بپردازند. همونجوری که اشاره کردید آقای دکتر سوفسطایی به اصطلاح متخصص این حوزه و مدیر بخش AI یا به اصطلاح در شرکت وله هستن و قرار هست تجربیات خودشون رو به اشتراک بذارن. ما اینجا توی به اصطلاح مؤسسه یونیدرو هم در واقع حسب فعالیتایی که طی یک سال اخیر صورت دادیم، کارگروه‌های تخصصی رو حول هوش مصنوعی، معدنکاری دیجیتال، اکتشافات عمیق و ژئومتالورژی به اصطلاح شکل دادیم و سعی کردیم این موارد رو بتونیم در واقع در داخل کشور به کار بگیریم. لذا فکر می‌کنم جلسه بسیار جذابی باشه برای کلی مخاطبانی که به اصطلاح از طرف مؤسسه و همچنین از طرف های دکتر به این وبینار دعوت شدن. من یه نکته رو هم اشاره بکنم که لینک وبینار پس از به اصطلاح برگزاری در وبسایت مؤسسه در کانال لینکدین مؤسسه قرار خواهد گرفت و همچنین خواهش میکنم از عزیزان بعد از در واقع صحبت ها حتما سوالات خودشون رو مطرح بکنن و تا جایی که زمان به ما اجازه بده خوشحال میشیم که در به اصطلاح این مباحث مشارکت داشته باشید. خب طبیعتاً راه‌های ارتباطی ما با شما از طریق به اصطلاح کانال‌های تلگرام، واتساپ و عرض به خدمتتون که پیج لینکدین و همچنین وبسایت یونیدرو خواهد بود و البته توی این پلتفرم هم میتونید در واقع سوال خودتون رو هم با تایپ کردن و هم با به اصطلاح بالا بردن دست مطرح بفرمایید. قبل از اینکه از آقای دکتر خواهش بکنم، من اجازه میخوام که در واقع یه چند جمله هم برای مخاطبان خارج از کشور و غیر فارسی زبان به اصطلاح خیر مقدمی عرض بکنم. Hello everyone from everywhere of the world and welcome to today's session. As head of the Unidro Research Institute, I appreciate your participation in our webinar, which is about artificial intelligence and its application in mining industry. I would like to introduce today's presenter, Dr. Sufastai, an AI scientist of the Valley Company and industrial global project leader. He leads different projects in AI applications in different mining value chain. It's necessary to mention that a recorded version of this webinar will be available in our website, unidro.ir, and our LinkedIn webpage. We would love to hear from you and will answer your questions after the break. Please raise your hand through the platform or type your questions in this platform. So finally, I appreciate again for joining us in this webinar, and I warmly invite Dr. Sufastai to start his presentation.
خیلی ممنون و متشکرم جناب آقای دکتر اصغری و همچنین مؤسسه یونیترو و دانشگاه تهران بابت دعوتی که به عمل اومد. همونجور که آقای دکتر فرمودن ما امروز مخاطبان غیر از فارسی زبان هم داریم و تلاش من بر این هست که بتونم مطالبی رو ارائه کنم که هم برای دوستان ما داخل ایران مفید باشه، هم برای کسانی که از خارج از ایران و به زبان دیگه صحبت میکنن. برای همین اسلاید ها کلا انگلیسی هست و من هم سعیم بر اینه که یه مختصر اول هر اسلایدی به صورت انگلیسی پرزنت خواهم کرد و بعد ترجمه همون مطالب رو به صورت فارسی در خدمتتون خواهم بود. امیدوارم که خسته کننده نباشه، هرچند که مطالب به قدر کافی جذاب هستن، ولی امیدوارم که پرزنتیشن من هم به نحوی باشه که بتونه نظر شما دوستان رو جلب بکنه. اگر موافق باشید ما بیشتر از این وقت رو از دست ندیم و شروع کنیم با اسلاید ها و بعد از صحبت ها هم انشالله توی سکشن دوم بعد از بریک قسمت پرسش و پاسخ در خدمتتون خواهم بود. Hello everyone. First of all, I would like to thank you all for attending this session and thank UNIDRO and the University of Tehran for giving me this opportunity to present some points of using advanced analytics and artificial intelligence in the mining industry. I'm Ali Sufastai, an AI project leader in Valley. Valley is the largest producer of iron ore and nickel in the world. We are currently operating mine sites and plants globally, and we are managing large network of railroads, ships, and ports used to transport or products across the world. Today, I will summarize AI's definition and application in the mining industry, and then we will look at the AI industrial revolution and related governmental programs. The mining industry, as you know, uses AI to optimize processes, enhance decision-making, receive value from data, and improve safety. While there are many benefits of this implementation, this is still very new and there is much work that needs to go into advanced analytics successful applications. Planning, research, communication, and change management are all essential foundation for analytics implementation in mining. The main part of my today's presentation will be about advanced analytics and AI implementation in mining, challenging and opportunities. To use advanced analytics in mining, we need a framework to assess the organization's maturity in different aspects. Today, I will present an innovative and practical advanced analytics maturity framework to evaluate the current situation, clarify the destinations, and highlight the gaps between the as-is and to-be situation. Then we will review an advanced maturity assessment results as a case study in the mining industry. خب دوستان، همونجور که خدمتتون عرض کردم، در حال حاضر من در قسمت تحقیق و توسعه هوش مصنوعی شرکت ولی مشغول به کار هستم به عنوان پروژکت لیدر. شرکت ولی در حال حاضر بزرگترین تولید کننده آهن و نیکل در سراسر جهانه و ما معادن مختلفی در کشورهای مختلف و همچنین پلنت های مختلفی داریم. شبکه بسیار وسیعی از لوکوموتیو و کشتی های فراوان برای انتقال مواد به خصوص از آمریکای جنوبی به آسیای جنوب شرقی داریم. امروز توی پرزنتیشنی که من در خدمتتون هستم سعی بر اینه که یک مختصری از اپلیکیشن AI توی ماینینگ رو به صورت خیلی کلی برای شما توضیح بدم، چون بحث بسیار گسترده و پیچیده هست. ولی همونجور که میدونید کاربرد ادوانس آنالیتیکس و هوش مصنوعی در معدن در حال حاضر به ما کمک میکنه که بتونیم بهینه‌سازی کنیم پروسه هامون رو و تصمیماتی که میسازیم رو بهبود ببخشیم و همین قضیه به ما کمک خواهد کرد که بحث ایمنی رو در معدن به شدت افزایش بدیم، در کنار بحث توسعه منابع انسانی صحیح که یک رولوشنی هست، یک انقلابی هست در صنعت معدن.
یه قسمت عمده از پرزنتیشن امروز من در خصوص ادوانس آنالیتیکس و هوش مصنوعی و کاربردشون هست توی معدن، به خصوص بررسی تعدادی از چالش ها و تعدادی از فرصت هایی که AI میتونه برای ما ایجاد بکنه در صنعت معدن. در انتهای پرزنتیشن در قسمت اول من برای شما یک فریم ورک رو پرزنت میکنم که یک روش خلاقانه هست برای اینکه به ما کمک بکنه موقعیت خودمون رو در بحث آنالیتیکس دیتا و بحث هوش مصنوعی پیدا بکنیم و موقعیت ایدئال خودمون رو هم تشخیص بدیم و بعد گام به گام فاصله بین شرایط موجود و شرایط بهینه رو طی بکنیم. این فریم ورک برای اولین بار 3 سال پیش در شرکت وله و به کمک تیم همکاران من ساخته شده و امروز ما توی پروژه‌های مختلفمون ازش استفاده میکنیم. در قسمت دوم پرزنتیشن ما در ساعت دوم هم تلاش من بر اینه که یک نمونه کامل از محصولی که با کمک AI برای معدن ساخته شده رو به شما معرفی بکنم. محصولی که از A تا Zش توسط خود من، قسمتش مربوط به حالا پروژه پست دکتریال من در دانشگاه کویینزلند و بعد از اون ادامهش با شرکت BHP و بعد ولی بوده رو معرفی خواهم کرد خدمتتون. In computer science, artificial intelligence, sometimes called machine intelligence, is intelligence demonstrated by machines. Unlike the natural intelligence displayed by humans and animals, from Siri to self-driving cars, artificial intelligence is progressing rapidly. While science fiction often illustrates AI as robots with human-like qualities, AI can include anything from Google search algorithms to IBM's Watson to autonomous weapons. Artificial intelligence today is properly known as narrow AI or weak AI, in that it is designed to perform a narrow task, for example, only face recognition or internet searches or driving a car. However, many researchers' long-term goal is to create general AI or AGI or a strong AI. While narrow AI may overtake humans at whatever its specific task, like playing chess or solving equations, AGI would overtake humans at nearly every mental task. AI technology can increase business productivity by up to 40% based on many resources that we studied. The number of AI startups since 2000 has increased to 14 times. AI will automate 16% of American jobs, and currently 50% of mining companies are using AI, and 31% of them say that is in their agenda for the next years. خب در علم کامپیوتر همونجور که میدونید بحث هوش مصنوعی یا بحث ماشین لرنینگ کلماتی هستند که به منظور جایگزین کردن قدرت تفکر از انسان به ماشین هستند. یعنی در حقیقت ما قدرت تصمیم گیری و تفکر رو به ماشین ها محول میکنیم و اعتقاد بر این هست که خطای کمتری رخ میده. خب این هوش مصنوعی یک تعریف علمی داره در حال حاضر و یک تعریف عملی داره و یک تعریف خیالی داره. تعریف خیالی از هوش مصنوعی همون چیزیه که شما در فیلم‌های هالیوود می‌بینید و بحث‌های ساینس فیکشن هست، بحث علمی تخیلی هست که با هوش مصنوعی زمان رو متوقف می‌کنن یا اسلحه‌های جور و جور می‌سازن و یا اینکه نفوذ می‌کنن به تفکرات انسان. خب این بحث کاملاً دور از عمل و دور از علم هست در حال حاضر، ولی چیزی که ما ازش صحبت می‌کنیم نرو AI هست یا AI ضعیف. در حقیقت بیشترین استفاده و کاربردی که هوش مصنوعی در حال حاضر داره برای ما کارهایی مثل فیس ریکگنیشن هست. شما صورتتون رو موبایل تشخیص میده، آنلاک میکنه، و یا اینکه مثلا گوگل توی الگوریتماش برای سرچ استفاده میکنه، IBM برای واتسون استفاده میکنه. چند وقتی هست که در صنعت اسلحه سازی داره استفاده میشه.
و دیپ فیک که حالا کم کم داره وارد بحث‌های تجاری میشه، داره تأثیراتی میذاره روی بحث‌های اجتماعی. ولی هر آن چیزی که هست ما خیلی فاصله داریم تا بحثی که به عنوان ما جنرال ای آی ازش صحبت میکنیم یا استرانگ ای آی، جایی که کامپیوترها و ماشین‌ها نه تنها میتونن چیزهایی رو پیش بینی کنن بلکه میتونن به جای انسان تصمیم بگیرن. خبر خوب یا بد اینه که این پروسه به سرعت در حال انجامه و خیلی زود ما با هوش‌های مصنوعی بسیار قوی روبرو خواهیم بود که میتونن تصمیمات جدی‌تری در زندگی ما بگیرن. همونجور که توی این اسلاید میبینید برآورد شده که تا 40% میتونه هوش مصنوعی پروداکتیویتی رو در صنعت افزایش بده. از سال 2000 تا الان تعداد استارتاپ هایی که در زمینه ای آی کار میکنن تقریبا 14 برابر شده و 16% از شغل هایی که توی امریکا بوده رو الان ماشین ها و ربات ها به عهده گرفتن. در صنعت معدن در حال حاضر 15% از کمپانی های معدنی از ای آی استفاده میکنن که خب شرکت ولی یکی از پیشتازان هست در این قضیه و با اختلاف شرکت ریو تینتو و بعد از اون بی اچ پی هستن که دلایلش رو بعداً براتون توضیح میدم چه این اتفاق افتاده. و 31% از شرکت‌های معدنی البته اذعان کردن که ما در سالهای آینده بحث هوش مصنوعی رو توی برنامه‌های خودمون خواهیم داشت. The industrial revolutions are important for national economy. After decades of development, using advanced analytics has made significant progress in China, making China one of the largest high-tech manufacturing countries. However, compared with developed countries, the Chinese mining industry now urgently requires intelligent management and marketing technologies to increase raw materials utilization rate while establishing more functional environmental and safety management systems. This issue has drawn a strong academic attention and much progress has been made in related research fields. The dramatic growth of new generation information technologies has recently prompted several countries to seek new mining industrial revolution strategies. The United States has launched a smart process manufacturing while aims to industrial upgrades and transformation. Germany has proposed the strategic concept of Industry 4, which focuses on the integration of information technology into manufacturing. The United Kingdom, France, and Japan have respectively announced the UK 2050 strategy, the New Industrial Friends Program, and the Society 5 strategy. In this context, the China government has put forward the new generation of AI development plan to achieve the new industrial revolution. The new generation of AI development plan concentrates on innovative, coordinative, green, open, and shared development, promoting intelligence, mining, and manufacturing. خب دوستان، همونجور که توی این اسلاید هم مشخص هست، بحث ادوانس آنالیتیکس و بحث هوش مصنوعی بحث بسیار جدی هست امروزه در کل جهان و به شدت تاثیرگذار هست روی اقتصاد کشورها و همونجور که قابل پیش بینی هم بوده کشورهایی مثل کشور توسعه یافته مثل یونایتد استیت یا مثل آلمان یا مثل انگلیس خیلی زودتر این پروسه رو شروع کردن و خیلی زودتر تکنولوژیاشون توی مارکت اومده و همه ما در حال حاضر داریم از اون تکنولوژی ها استفاده میکنیم. با اختلاف چند سال ولی به شدت و با سرعت بسیار چین وارد بازی شده و الان تا میشه پیش بینی کرد که تا شاید 5 سال آینده قطب AI جهان کشور چین باشه و پیشرفت بسیار قابل ملاحظه‌ای توی استفاده از هوش مصنوعی در صنایعشون به خصوص در بحث مانیفکتچرینگ داشتن. ولی حالا که ما داریم راجع به ماینینگ صحبت میکنیم، من خوبه که
در جریان بذارم شما رو که متاسفانه توی AI توی ماینینگ خیلی مچور نیست در حال حاضر و حتی کشورهای توسعه یافته‌ای که ما توی معدن سراغ داریم مثل امریکا یا استرالیا یا کانادا، اینها هم پیشرفت بسیار خوبی نتونستن داشته باشن به دلایلی که توی اسلایدهای بعدی برای شما توضیح میدم. همونجور که میبینید توی این اسلاید، آلمان پروژه اینداستری 4 خود رو در سطح دولتی، این اسلاید بیشتر بحث گاورمنت، بحث دولت ها هست و سیاست گذاری های کلان. آلمان حدوداً توی اپریل سال 2013 لانچ کرد اون پروگرام اصلی خودش رو برای اینداستری 4. یوکی توی اکتبر و همونجور که میبینیم فرانسه هم در فاصله بین سال 2013 تا 2015 این کار رو شروع کرده. چین علیرغم اینکه توسعه خیلی خوبی داشته توی اینفراستراکچر و توی به خصوص بحث آکادمیک توی AI، ولی توی صنعت معدن چیزی که ما میبینیم و گزارش شده هنوز فاصله خیلی زیادی داره. علتش هم خیلی واضح هست. حالا یکی این که دیتا هایی که مد نظر هست رو اون تکنولوژی کالکت کردنش و اون استفاده ازش به قدر کافی رشد نکرده و از طرفی هم خب دسترسی به اطلاعات واقعی از چین یکم مشکله. همه اینها برآوردهایی هست که ما از صنعت معدن داریم. توی کشورهای دیگه مشخصا میدونیم که دولت‌ها چی کار دارن میکنن و چی پروگرسی دارن، ولی خب توی چین توی صنعت معدن هنوز زیاد شفاف نیست. داره. A few years ago it would have been unthinkable to regard complex algorithms and analytics to the fundamental support of digital transformation in mining companies. Today, however, there are multiple opportunities for high-impact applications in different sectors, including mining operations, thanks to availability of the massive amount of data generated along the mining industry's value chain, storage capacities, the new analysis possibilities, and data processing through more powerful and complex algorithms. Advanced analytics use has only captured a small part of the forecasted potential, which means that there are still plenty of opportunities to deploy advanced analytics in the mining industry. Analytics applications are generally divided in three groups: descriptive, predictive, and prescriptive analytics. The optimization should also be included in the analytics application to make a sustainable and applicable solution for the industries. These applications can take different use cases depending on each stage of the mining industry value chain. خب چند سال پیش واقعا مشکل بود، واقعا قابل فهم نبود اگر که ما میخواستیم راجع به ادوانس آنالیتیکس و حل کردن الگوریتم های پیچیده در این خصوص در معدن صحبت کنیم و بحث های دیجیتال ترانسفورمیشن در شرکت های معدنی کاملا محدود بر نصب سنسور، کالکت کردن دیتا و نهایتاً ذخیره اطلاعات در سرورهای محلی بودن یا لوکال سرورها بودن. سال 2010 وقتی که خود من شروع کردم تحقیق در این قسمت و پروژه های عملی رو استارت زدن، تقریباً توی تمام کنفرانس ها با شک و تردید اودینس روبرو می شدم و خیلی جاها حتی ماین منیجر هایی که الان خودشون تقاضای همکاری دارن در این قضیه به صورت خیلی خنده‌دار با این موضوع روبرو می شدن و باور نداشتن که ما به این سمت حرکت بکنیم. ولی خب امروزه با کمک سنسورهای قابل اعتماد، به کمک سیستم جمع‌آوری دیتاها، به کمک سیستم‌های پیچیده 4G 5G در حال حاضر در معدن، ما اون قابلیت رو داریم که اطلاعات رو به صورت آنلاین روی کلاود ذخیره کنیم و این امکان رو به ما خواهد داد که بحث‌های ادوانس آنالیتیکس و بحث‌های AI رو که دقت اونها
وابسته به اطلاعات ورودی هستن رو جدی‌تر بگیریم و به سمت اونها پیش بریم. بحث آنالیتیکس که امروز مطرح می‌کنیم ما در صنعت معدن به 3 دسته در حال حاضر و 4 دسته در آینده قابل تقسیمه. دسته اول فقط بحث مانیتورینگ، یعنی شما دیتاها رو دریافت می‌کنید و فقط با ترسیم گراف‌ها و آنالیز دیتاهایی، یعنی اتفاقاتی که قبلا افتاده، میتونید یه سری اینسایت و یه سری ایده بگیرید برای بهتر کردن اپریشنتون. دسته دوم بحث پردیکتیو، بحث‌های پیش‌بینی هست. امروزه AI این قدرت رو به ما میده که بتونیم خیلی از اتفاقاتی رو که در آینده برای اپریشن ما میفته رو پیش‌بینی کنیم. خیلی کمک کرده به بالا بردن سیفتی، خیلی کمک کرده به کاهش هزینه‌های تعمیر و نگهداری و خیلی کمک کرده به بالا بردن پروداکتیویتی. بحث سوم بحث اپتیمیزیشن هست. خب بعد از اینکه بحث پردیکشن کامل شد، حالا این قدرت رو ما داریم که بیایم کنترلبل پارامترها رو به گونه‌ای اپتیمایز کنیم که بتونیم به بهترین محصول با کمترین هزینه برسیم. خب این 3 قسمت آنالیتیکسی بود که در حال حاضر ما با اون روبرو هستیم و محدود میشه به اپتیمیزیشن. علتش هم بحث استفاده از نرو AI. در آینده نزدیک وقتی که ما بحث جنرال AI یا استرانگ AI رو خواهیم داشت، دیگه از بحث اپتیمیزیشن ما موو میکنیم به سمت دیسیژن میکینگ و دیگه این ماشین ها و کامپیوترها هستن که میتونن به ما کمک بکنن که تصمیمات بهتری بگیریم. خب حالا بعد از این صحبت ها بهتره که بریم سر یه تعدادی از چالش های استفاده از AI در صنعت معدن. After having this discussion about the AI application in mining industry and defining the meaning of advanced analytics in mining, now it's the right time to speak about some challenges that we have to use AI and advanced analytics in mining industry. The first challenge that we are facing with that is computing. Computing is not that advanced. Machine learning and deep learning techniques that seem most beneficial require a series of calculations to be made very quickly. It indicates that these AI techniques utilize a lot of processing power. AI has been in the expert discussions for a long time, and always it came out that there is not enough power to implement these AI techniques. Cloud computing and massively parallel processing systems have created hope for implementing these techniques for the short term, but as data volume go up and deep learning moves towards, the automated creation of increasingly complex algorithms, good computing would not help. اولین و مهمترین شاید چالنجی که امروزه در روبروی استفاده از AI در صنایع مختلف و از جمله معدن هست، بحث محاسبه گری هست یا کامپیوتینگ هست. حجم دیتاها در صنایع به شدت در حال افزایشه. از طرف دیگه بحث‌های دیپ لرنینگ و بحث‌های AI نیازمند محاسبات بسیار پیچیده و موازیه. خب 2 موضوع بسیار مشکل جمع میشن و حالا ما نیاز به یک هاردور، به یک سخت افزار مناسب داریم که بتونه این پردازش ها رو به سرعت انجام بده. در حال حاضر غالبا سوپر کامپیوترها به کمک ما میان، ولی اونها هم محدودیت دارن. در پروژه هایی که در حال حاضر من کار میکنم، ما خب از سرویس هایی مثل AWS که با توسط آمازون دیولپ شده داریم استفاده میکنیم که شما دیتا رو روی کلاود ذخیره میکنی و دسترسی داری به سی پی ها و رم بسیار بالا و قدرتمند که بتونی حجم محاسبات رو بیاری پایین، ولی خب اینها هم تکنولوژی های گرونی هستن. بر فرض برای دسترسی به یک سی پی یوی با حدوداً مثلا 100 کور و یک رمی که بالای مثلا شاید 10 ترابایت یا 20 ترابایت باشه، شما نیازمندی که هر ساعت $10 پرداخت کنید. خب هزینه زیادی هست. اگر هم نخواهی هزینه رو پرداخت کنی، بر فرض ران کردن یک مدل اپتیمیزیشن مثل ژنتیک الگوریتم
با دیتاهای نرمالی که از یه اکویپمنت ساده مثل یه سگ میل توی معدن داری ممکنه نزدیک به 25 تا 30 روز طول بکشه و این اتفاق بسیار دردناکه وقتی که ما نیازمندیم به جواب سریع. پس اولین مشکلی که روبروی ما هست در حال حاضر بحث کامپیوتینگ هست. The second challenge that we are facing with that to use the AI is few people support. AI implementation does not have enough use cases in the mining industry, and without it, no organization would be interested in investing money in AI-based projects. It means that the few mining companies are interested in putting money into the development of AI-based products. Moreover, there are not enough people who can make other businesses understand the vision of powered machine progress globally. In simple words, we can say that there are not enough people who know who to operate machines that think and learn. For a solution to this problem, a mild cure is the citizen data scientist. But this is also not a permanent or real solution. Another alternative is shift towards offering the platforms and tools that permit it AI-driven to work as a service. Rather than starting everything from scratch, organizations can take ready-made solutions and plug in their data. خب دومین چالنجی که ما باش روبرو هستیم اینه که افرادی کمی حمایت میکنند از AI در صنعت معدن و علتش هم خیلی واضحه، به خاطر اینکه تعداد پروداکت هایی که بر اساس AI ساخته شده باشن در صنعت معدن بسیار کمه و نتایج اونها هم خیلی منتشر نشده. چون خیلی از این پروژه ها هزینه بر هستن، در حقیقت صاحبان معادن و صاحبان این صنعت علاقه زیادی نشون نمیدن بگیم که در این قضیه سرمایه گذاری کنن. از طرف دیگه اینه که ما وقتی که با چنین های تکی روبرو هستیم و این تکنولوژی پیشرفته رو میخوایم ارائه کنیم، نیاز داریم به افرادی که بتونن از این سیستم استفاده کنن و چون خب معدن کلا یک صنعت هست با یک اینرسی خیلی بالا و افراد خیلی کلاسیک فکر میکنن نسبت به حل موضوعات، جا انداختن و توجیه افراد که استفاده کنن از یک اپلیکیشنی که خودش فکر میکنه و خودش میآموزه بسیار مشکل هست. تنها شاید راه حلی که در الان به نظر میرسه با توجه به محدودیت زیادی که ما داریم در تولید محصولات AI برای معدن اینه که به جای اینکه افراد رو درگیر کنیم به اینکه بفهمند چه اتفاقی داره در این مدل و در این محاسبات میفته، بیایم محصول تمام شده و نهایی رو در اختیارشون قرار بدیم و که اونها فقط بتونن ورودی خودش رو داشته باشن و نتایج رو ببینن. The third challenge we are facing with that to implement the AI applications mining is creating trust. The problem with AI is that it is like a black box, and people don't feel comfortable when they don't understand how the decision was made. Therefore, somewhere AI has not been able to create trust among people, and the only solution that seems to this problem is to let people see that this technology works. People prefer to tackle simple mathematical challenges. For instance, they like to use simple algorithms based on the linear maths, and it's easy to explain the algorithm and how they reached from input to output. However, the reality is somewhat different, and it shows that there are many opportunities to make things better by having more accurate predictions. This subject creates problem for companies. Suppose a part of the internal of governmental regulation tells that employees may have the right to ask about their decisions with artificial intelligence. This type of explanation would be very complex and difficult. سومین مشکلی که ما باهاش روبرو هستیم در حال حاضر بحث اعتماد هست، بحث اعتماد سازی هست. خب اغلب محصولات AI به صورت یک جعبه سیاه هستند.
که افراد نمیدونن داخل این جعبه سیاه چی میگذره. به صورت احساسی افراد احساس راحتی ندارن وقتی که ندونن این پروسه چجوری اتفاق میفته. خب امکان پذیر هم نیست که شما جزئیات الگوریتم های AI رو برای همه افراد توضیح بدید. افراد طبق آموزش سنتی که دیدن در دانشگاه علاقه دارن به چالش های ریاضی بسیار ساده. اونها دوست دارن مثلا برای پیش بینی یک اتفاق یک مدل رگرسیون خطی یا غیر خطی داشته باشن که بتونن تمام پارامترها و تمام فاکتوراش رو فالو کنن و ببینن چه اتفاقی میفته. وقتی که شما میای مثلا یک رگرسیون غیر خطی رو جایگزین میکنی با یک روشی مثل نیورال نتورک، حالا بحث پیچیده میشه و اون افراد زیاد احساس راحتی ندارن که حالا بدونن لایه‌های نتورک شما چی هست، باعث چیه، ویت چیه، چجوری نورون ها با هم کار میکنن، فیتنس فانکشن چیه. خب اینا سخت میشه و اینا نمیتونن اعتماد بکنن. ولی حقیقت امر اینه که چاره‌ای غیر از این نیست و انقدر اپورتونیتی های استفاده از AI زیاد هست که ما باید این کالچر رو توی صنایع از بین ببریم، تغییر بدیم و سعی کنیم محصولات AI رو همون گونه که قبلا گفتم به صورت یک پکیج پروداکت ارائه کنیم. به طور مثال خیلی از افراد آشنا نیستن با اینکه چجوری جریان الکتریسیته میتونه امواج مایکروویو تهیه کنه، ولی همه اونها در روز از دستگاه مایکروویو خودشون برای گرم کردن یا پختن غذا استفاده میکنن و هیچ کدومشون هم نمیپرسن چجوری این اتفاق میفته، برای اینکه اونها دنبال خروجی هستن. یکی از سولوشن هایی که برای این چالش هم وجود داره همینه، یعنی ما یک پروداکت نهایی رو ارائه میکنیم و به افراد میگیم به جای اینکه شما بدونید داخل این چی میگذره میتونید از نتایجش بهره برداری کنید. فقط این نکات وجود داره، مثلا نکات اخلاقی در این قضیه که فکر کنید اگر قرار باشه هوش مصنوعی راجع به حقوق افراد در داخل یک شرکت تصمیم بگیره و اگر دولت یا قوانین اون جامعه این حق رو به اون کارگر یا کارمند اون سیستم بده که بخواد سوال بکنه راجع به اینکه چرا این اتفاق افتاده، حالا دیگه کسی نمیتونه پاسخگوی اون باشه. The fourth challenge is one-track minds. A big problem that should be considered is that most of the AI implementations are highly specialized. We also call the specialized AI applied, and it is built to perform a single task and keep learning to become better and better at it. The process that it follows is to look at the inputs given and the results produced. It looks at the best result produced and notes down those input values. Generalized AI is different and can jump to any task like a human being. However, it is yet to come in the future. It simply means that AIs need to be trained just to make sure that their solutions do not cause other issues, especially all those areas that are beyond those which they design to consider. چالش چهارم اینه که غالباً محصولاتی که بر اساس AI تهیه میشن خیلی خاص و ویژه برای حل یک مشکل خاص طراحی شدن و اونها این قدرت رو ندارن در حال حاضر مثل انسان که بتونن از تأثیر این سولوشن بر روی اپریشن های دیگه و بر روی مسائل دیگه مطلع بشن و بدونن که چه رفتاری بکنن. بر فرض ما یک مدلی رو میسازیم برای کاهش مصرف انرژی در یک سایت معدنی و این مدل AI به خوبی کار میکنه و میتونه این انرژی رو کاهش بده، ولی خیلی براش در حال حاضر مشکله که در عین اینکه کاهش مصرف انرژی رو داره بتونه پروداکتیویتی رو حفظ کنه، بتونه هزینه‌های مینتیننس رو بالا نبره، بتونه سیفتی رو حفظ کنه و ما این پرابلم رو میگیم وان ترک مایندز و این پرابلمی هست که در حال حاضر وجود داره برای استفاده از AI. The fifth challenge is unintelligible and confusing. Organizations working on AI-based products cannot clearly demonstrate their vision and what they have achieved with the help of AI techniques. People are doubtful about this technology, that how it takes decisions and whether all these decisions are perfect or not.
Moreover, such kind of confusion has surrounded the mind of people, and ultimately a probability which is the mathematical uncertainty behind AI predictions remains an unclear region for organizations. They cannot prove that the AI system's decision-making process is fine, and its only solution can lie in making AI explainable, probable, and transparent. Organizations should implement explainable AI. چالش پنجم اینه که همونجور که قبلا هم گفتیم بحث AI و خروجی های اون و تصمیم گیری های اون بسیار پیچیده هست و به راحتی قابل فهم برای افراد نیست و ممکن اونها رو گیج بکنه. کوچکترین سوء تفاهم این وسط اگر پیش بیاد باعث میشه که کاربرد این سولوشن بر اساس هوش مصنوعی برای اون شرکت یا برای اون ارگانیزیشن بسیار سخت بشه. راه حلش هم اینه که ما به سمت سیستم های هوش مصنوعی بریم که راحت تر قابل توضیح باشن و راحت و شفافتر باشن و ما بهتر بتونیم اونها رو برای کاربران خودش توضیح بدیم. The sixth challenge is data privacy and security. Most of the AI applications are based on the massive volumes of data to learn and make intelligent decisions. Machine learning systems depend on the data, which is often sensitive and personal in nature. These systems learn from the data and improve themselves. Due to this systematic learning, these machine learning systems can become prone to data breach and identity theft. There is a unique method known as federated learning that is aimed to disrupt the AI paradigm. This federated learning will encourage data scientists to create AI without affecting users' data security and confidentiality. خب مشکل ششم بحث پرایوسی هست، بحث حریم خصوصی دیتا و بحث سکیوریتی یا امنیت دیتا هست. روش‌های معمول استفاده از AI غالباً این امکان رو فراهم نمی‌کردند و خیلی مواقع باعث میشد که اطلاعات افراد و یا نتیجه پردازش اطلاعات اونها در اختیار کسانی قرار بگیره که از اون سوء استفاده کنن. البته امروز یک روش منحصر به فردی برای این کار به نام فدریتد لرنینگ هست که کمک میکنه به دیتا ساینتیست ها که تغییر ایجاد بکنن در پروسه پردازش AI و با این روش ما بهتر میتونیم بحث پرایوسی و سکیوریتی دیتا رو کنترل بکنیم. The seventh challenge is algorithm bias. A big problem with AI system is that their level of goodness or badness depends on the much data they are trained on. In the future, such biases will be highlighted more as many AI systems will continue to be trained to utilize bad data. So the urgent need in front of the organization working on AI is to train these systems with the unbiased data and create algorithms that can be easily explained. خب نمیدونم ترجمه این قسمت رو چی باید بگم به فارسی، ولی شاید بتونیم بگیم تعصبات حالا روی بحث AI. خب AI همونجور که خیلی هم واضح هست یک سیستم پیش بینی کننده میتونه باشه، بهینه کننده میتونه باشه، تصمیم گیرنده میتونه باشه، ولی تمام خروجی اون بستگی به اطلاعات ورودی و بستگی به دقت و خوب بودن اطلاعات ورودی داره. به اصطلاح اگر شما اطلاعات بد وارد این سیستم کنید، اطلاعات بد از اون خارج میشه. اگر رابیش این رابیش آوت دارید، یعنی قرار نیست AI یک تکنولوژی جادویی باشه و هرچی که ما پیشتر میریم در استفاده از سیستم AI این مسائل مهمتر میشه که ما چه اطلاعاتی رو در اختیار این پروداکت های هوش مصنوعی قرار میدیم و اونها رو چجوری ترین میکنیم. The last challenge here in this slide is data scarcity, but it's not all the challenges that we are facing with them is not limited to these 8 options, but based on the time limitation, I should just explain the 8 important challenges that we are facing with them to use the AI applications in different industries.
is the fact that mining companies have access to more data in the present time than ever before. However, data sets that apply to AI applications to learn are unusual. However, the most powerful AI machines are those that are trained in supervised learning. This kind of training requires labeled data. Labeled data is organized to make it understandable for machines to learn. One more thing about the labeled data is that it has a limit. In the future, automated creation of more and more difficult algorithms will only worsen the problem. Still, there is a ray of hope. As time is passing, organizations are investing in design methodologies and focusing on creating AI models to learn despite the scarcity of labeled data. خب شماره 8 ولی خب همونجور که میدونید تعداد محدودیت‌های ما خیلی چالش‌های ما خیلی بیشتر از اینه، ولی من با توجه به کمبود زمان به این 8 فوکس کردم. کمبود داده است. حالا شاید سوال این باشه که خب ما توی به خصوص صنایع امروزی خیلی حجم دیتا زیاده و شاید ما مشکل بیگ دیتا داریم، ولی حقیقت امر اینه که قسمت عظیمی از دیتاهایی که کالکت میشن از اکویپمنت های مختلف یا از پروسه های مختلف قابل استفاده نیستن برای ما، حالا به دلایل مختلفی که این یکی از مهمترین دلایلش اینه که ما نیاز به لیبل دیتا داریم، نیاز به دیتا هایی داریم که دقیقاً کاتگورایز شدن توی قسمت خودشون و هرچی که این حجم ما پیشتر میریم حجم این دیتا ها بیشتر میشه، مشکلات هم بیشتر میشه. یعنی از یه طرفی حجم دیتاهای اضافه و غیر قابل کاربرد بیشتر میشه و از طرفی درصد دیتاهایی که به درد ما میخورن کمتر میشه. یکی از راههای عبور از این مشکل یک روش ریورسی هست که ما میایم از خود هوش مصنوعی استفاده میکنیم که برای ما مشخص بکنه که چه دیتاهایی رو باید کالکت بکنیم. با توجه به این روش هم میتونیم از حجم دیتاهای غیر قابل استفاده کم بکنیم و هم میتونیم مشکل کمبود دیتاها رو حل بکنیم. Yes, some risks and challenges are associated with AI implementation in mining, like the two different faces of a coin. AI also has several opportunities for this business. Due to opportunities associated with AI, many mining companies hire dedicated developers to have their AI-based apps. Let's have a look at them one by one. Number one is artificial intelligence in marketing. Every mining business dream is to maximize its marketing budget and focus on high-achieving marketing strategies. Moreover, every business wants to learn about which marketing activities deliver the highest return on investment. But it takes much time to monitor and analyze data across all the media channels. Here, the role of AI marketing solutions in mining comes in. AI embedded platforms such as Acquisio can easily help manage marketing operations across various marketing channels. This machine learning enables the layer analysis live campaign data with sentiment analysis algorithms and suggests a distribution of marketing activities which results in the best results. It automates regular bids and monitors overall marketing spend so that mining companies owners can reduce the time spent on tracking marketing campaigns and pay attention to other important areas. خب همونجور که چالش ها رو بررسی کردیم، ولی همونطور که میدونیم این سکه ما دو طرف داره و علیرغم که چالش های زیادی داریم ولی اپورتونیتی های خیلی بیشتری هم برای استفاده از AI وجود داره. یکی از مهمترین کاربردهای امروزه AI در کلیه صنایع و همینطور در معدن استفاده از هوش مصنوعی در بحث مارکتینگ هست. همه رویای افراد که در هر بیزینسی کار میکنن، حالا ماینینگ هم شامل اون هست، اینه که
چطوری میتونن با بالا بردن هزینه مارکتینگشون مشتریهای بیشتری رو برای کمپانی خودشون داشته باشه. ولی خب امروزه خیلی این مسئله سخت شده به خاطر اینکه هم تعداد رقبا خیلی زیادتر هست نسبت به گذشته و هم کانال‌های مدیا، کانال‌هایی که اخبار، کانال‌هایی که اوضاع بازار رو راجبه حالا هر چیزی، مثلا در مانینگ بحث بازار چین در خرید مثلا آهن هست یا نیکل هست برای شرکت ما، داره هی پیچیده تر میکنه، حجم اطلاعات بسیار بالاتر میشه و مدیران شرکت های معدنی هر روز باید وقت زیادی رو صرف این بکنن که بازار رو کنترل بکنن، چون هر مسئله‌ای در بحث مارکتینگ میتونه کل بیزینس رو تحت تاثیر قرار بده. خب الان پلتفرم هایی هستن مانند اکوزیو که اینها میان و به عنوان یک مارکتینگ منیجمنت پلتفرم کار میکنن، یعنی اخبار رو از کانال های مختلف راجبه و محصولی که اون شرکت معدنی تولید میکنه و یا حتی مواد اولیه و تجهیزاتی که باید تهیه بکنه رو آنالیز میکنن، بررسی میکنن و خلاصه اون رو به صورت ارائه میکنن که بتونه تصمیم گیری برای مدیران بهتر بکنه که بدونن چه سرمایه گذاری چه قسمت‌هایی باید انجام بدن و مدیران هم میتونن وقت خودشون رو برای کار مهمتری که در خصوص حالا بحث‌های دیگه هست صرفه جویی کنن. The second opportunity is using AI techniques to track competitors. It is always important to keep track of what your competitors are doing. Unfortunately, most of the mining business owners cannot review the competitions due to busy schedules. Here, the role of AI comes in. There are various competitive analysis tools like Cryon. They track competitors with the help of different channels like websites, social media, and apps. Moreover, they provide mining business owners with a close look into the competitors' marketing planning changes like price changes and public relations tools and activities. خب اینکه ما بتونیم دنبال کنیم رقبای خودمون رو در بازار، چه در بحث تولید باشه چه در بحث تأمین مواد اولیه، موضوع بسیار مهمی هست. به عنوان مثال الان شرکت‌های مختلفی محصولات معدنی تولید می‌کنن و شاید بالای 80% بازار همه اونها چین هست. خب اتفاقاتی که در چین میفته، اتفاقاتی که در بازار فولاد چین میفته، اختلاف مسائلی که در نیروگاهاش میفته، به شدت بر روی تولید کننده های مواد اولیه مثل شرکت های معدنی مثل والیر، ریو تینتو، انگلو امریکن، انگلو آشتیانی و سایر این شرکت ها میذاره. خب هر کدوم از این رقبا میتونن با آنالیز و بررسی استراتژی های شرکت های رقیب خودشون پیشتاز باشن. AI در این خصوص به راحتی میتونه کمک بکنه. الان نرم افزارهایی هم هست بر اساس AI مثل کراین که اینها این کار رو انجام میدن و موقعیت رقبای رو برای شما توی شرایط مختلف با توجه به منابع اطلاعاتی مختلف بررسی میکنن و بهترین استراتژی ها رو شما میتونید بر اساس اون داشته باشید. The third opportunity is making light work with big data. It is not big surprise that mining business owners are willing to take advantage of large amounts of online and offline information to make informed, data-driven decisions that will make their business grow. The most interesting thing about AI-powered tools for mining is that they can be fitted in every data-producing workflow and provide close insights that are applicable as well as actionable. AI business tools like Monkey learn to integrate and analyze data across various channels and achieve time-saving analytics and reporting like sentiment analysis in Google Sheet, CSV, etc. خب سومین اپورتونیتی اینه که ما با توجه به AI و با استفاده از هوش مصنوعی به شدت میتونیم حجم بیگ دیتا رو کم بکنیم
برای اینکه دقیقاً میدونیم حالا چه اینفورمیشنی چه دیتایی مد نظرمون هست و بر اساس اون دیتاها رو کالکت میکنیم و ذخیره میکنیم و اینکه بدون برنامه و بدون استراتژی شروع کنیم به جمع آوری دیتاها و ذخیره کردن اونها، این کار رو انجام نمیدیم و این به شدت میتونه از حجم کار ما کم بکنه. یک ابزارهایی هم هستن که بر اساس AI در این خصوص کار میکنن مثل مانکی. اینها کاری که میکنن اینه که از خروجی های ما، از چیزهایی که ما مد نظرمون هست برای بهینه کردن سیستممون استفاده میکنن و اون اینپوت ما که دیتا هایی هست که کالکت میکنیم رو کاهش میدن، دسته‌بندی میکنن و اونها رو برای ما توی مثلا گوگل شیت قرار میدن یا توی فایل اکسل قرار میدن. The fourth opportunity is AI integrated customer support solutions. Automated chat systems allow companies to scale their customer service efforts and free up resources needed to more difficult customer interactions. AI customer service solutions like Digital Genius or Chatty People suggest or automate answers to incoming customer questions, classify help tickets, and direct inquiries or message to the appropriate department. When you use AI in customer support, a big reduction in average handling time is observed. Moreover, it enhances the overall reaction of your customer services team. The important point here is that we also have internal customers working in the company, but need help and support from other departments. خب اینجا خیلی بحث جالبی هست. AI به ما کمک میکنه که بتونیم بحث اینتگریتد کاستمر ساپورتمون رو بهتر کنیم، یعنی پاسخگویی به مشتری خودمون رو بهتر کنیم. شاید در نگاه اولیه مشتریهای ما مشتریهای خارج از ارگانیزیشن ما باشن. خب نرم افزارهای بسیاری هستن مثل دیجیتال جنیس or Chatty People or something like that که اینها میان و به جای یک شخص واقعی وارد چت میشن با مشتری و با توجه به دیتابیسی که دارن شروع میکنن به سوالات اون شخص پاسخ دادن. در حقیقت فرق با شخص واقعی در ارتباط نیست و همچنین سوالات رو چالش های مشتری رو دسته‌بندی میکنن و میفرستن برای اون ارگانیزیشن یا اون صنعت. ولی وقتی که ما راجع به شرکت معدنی صحبت میکنیم شاید میک سنس نکنه که خب کاستومر ما چجوری با ما در ارتباط به این صورت، چون ما که یه بانک نیستیم یا یک خدمات اینترنتی نمیدیم. خیلی از شرکت‌های معدنی الان مشکل کامیونیکیشن اینترنالی دارن، یعنی واحدهای مختلف به خصوص شرکت‌هایی که اینترنشنال هستن، معدن‌هاشون توی کشورهای مختلف هست، پلنت‌هاشون توی کشورهای مختلف هست، اینها وقت بسیاری در روز صرف این کامیونیکیشن‌های داخلی میشه. خب ما این رو تعریف میکنیم به عنوان کاستومرهای داخلی یا مشتریهای داخلی و AI اینجا به ما کمک میکنه که به شدت حجم این کامیونیکیشن ها رو کمتر کنیم و خیلی از پاسخهایی که افراد نیاز دارن راجع به سوالاتشون از دپارتمان های دیگه داشته باشن رو اون اپلیکیشن AI در اختیارشون قرار میده. Last but not least, the potential benefit of using advanced analytics and artificial intelligence in mining is helping us in operation maintenance and safety. It's obvious that some mathematical methods can help us to improve the operation efficiency or reduce the maintenance costs or increase the safety. But when we are speaking about an integrated model to cover operation maintenance and safety at the same time, definitely we need to use AI, because if we cannot use AI, there is not any guarantee to cover all aspects of the problem at the same time. خب یکی از ملموس‌ترین و شاید مهمترین اپورتونیتی های استفاده از هوش مصنوعی بحث توسعه مدل های یک پارچه هست که بتونن در لحظه هم اپریشن رو، هم مینتیننس رو و هم سیفتی رو کاور کنن همزمان با هم دیگه. مدل های ریاضی که در این خصوص وجود دارن ممکنه بتونن هر کدوم از این قسمت ها رو پوشش بدن، ولی در کل امکان این که همه این موارد رو در آن واحد
پروسس کنن براشون وجود نداره. خب ما اینجا فکر میکنم ساعت اولمون تموم شده و اگر که فکر کنم یک بریکی داشته باشیم مناسب هست و بعد برگردیم سر اینکه حالا چجوری از هوش مصنوعی به صورت عملی استفاده کنیم در معدن و بعد هم یک کیس استادی کامل شده رو در این خصوص بررسی کنیم. We already spent 1 hour speaking about the AI opportunities and challenges, and now I think we need a quick break, having to fresh the mind and coming back again to discuss about an innovative method and framework named maturity analysis, to know how we can deploy these ideas practically in the mining industries, and then we will review a case study completed by AI in this case. خیلی متشکرم آقای دکتر، ممنون از ارائه خیلی خوبتون، خیلی متشکرم از حضور محترم به خاطر حوصله‌شون. ما در این بخش از برنامه یک کلیپ بریک هم هست، یک کلیپ کوتاهی رو دوستان مؤسسه آماده کردن در مورد دیجیتال ماینینگ که من دعوت میکنم که این کلیپ رو با هم مشاهده کنیم و بعد برمیگردیم ادامه برنامه رو با هم داشته باشیم. Greeting again for all of the foreign participants in this webinar. In this section, the Unidra Institute provide a video clip about intelligent mining, and I invite you to watch this video. کاهش عیار ذخایر و کارایی عملیات معدنکاری را با چالش‌های بسیاری روبرو کرده است. پیاده‌سازی موفق تکنولوژی‌های دیجیتال در بسیاری از صنایع و کاهش هزینه‌های مربوط منجر به هدایت صنعت معدن و بهینه‌سازی زیرساخت‌ها در بخش‌های اکتشاف، استخراج، ایمنی، کنترل و فراوری گشته است. دستیابی به داده‌های مناسب و پردازش سریع آنها جزء مراحل اولیه معدنکاری دیجیتال است. برداشت کامل داده‌ها در کمترین زمان با استفاده از پهپاد، ارسال سریع آنها به کمک ابر داده، پردازش و مدل‌سازی ذخایر با الگوریتم‌های هوش مصنوعی و نمایش آن به وسیله واقعیت مجازی به عنوان روشی نوین در اکتشاف هوشمند به کار برده می‌شود. کاهش هزینه‌های عملیاتی و افزایش بهره‌برداری از اهداف مهم استخراج دیجیتال به شمار می‌آید. استفاده از علم رباتیک در فرآیندهای تکرارپذیر همچون آتشباری و انفجار، بکارگیری سیستم پهپاد برای نظارت و کنترل کیفیت، بارگیری و باربری اتوماتیک به کمک سنسورهای اینترنت اشیا، دستیابی به این هدف را آسان نموده است. با وجود خطرات ممکن در محیط‌های معدنی، نیاز است تا روش‌های نوینی به منظور توسعه محیطی امن به کار گرفته شود. به کمک بررسی آنی داده‌های حاصل از سنسورهای قابل پوشش که امکان کنترل کارگران مشغول به کار در محیط‌های دورافتاده با شرایط سخت و گزارش هشدار در هنگام بروز هر گونه مشکل را دارند، دستیابی به مفهوم مرگ صفر امکان پذیر است. مدیریت و نظارت بهینه تمامی فعالیت‌های معدنکاری نیازمند واحد مدیریت مرکزی است. در این بخش تمامی کنترل‌های لازم برای رسیدن به حداکثر بهره‌وری، کنترل راندمان دستگاه، پیشبینی و جلوگیری از بروز حادثه انجام می‌شود. همچنین کنترل مصرف انرژی بر پایه سیستم‌های هوشمند همچون پردازش ابری در بستر فناوری 5G منجر به استفاده بهینه از انرژی و حفظ محیط زیست می‌گردد. ساخت یک مدل دیجیتال از واقعیت موجود و به روز رسانی پیوسته این مدل به کمک داده‌های حاصل از سنسورها منجر به طراحی و برنامه‌ریزی کارآمد تجهیزات کارخانه فراوری و پیشبینی صحیح خروجی و مشکلات احتمالی خواهد شد.
مؤسسه یونیدرو همپیوند با دانشگاه و صنعت در تلاش است به تشکیل شبکه‌ای ارزش‌آفرین و استفاده از ظرفیت‌های شرکت‌های دانش بنیان، هسته‌های فناور و ایده پردازان علاوه بر معرفی تکنولوژی‌های نوین به حوزه معدن، نقش بی‌بدیل خود را با پیاده‌سازی معدنکاری هوشمند ایفا نماید. دوستان مؤسسه به خاطر کلید. خب ما در این قسمت از وبینار دعوت کردیم از آقای دکتر محمدی. ایشون مدیر بخش تحقیق و توسعه معدن گوهرزمین هستند، بزرگترین معدن سنگ آهن ایران. و خب با توجه به اینکه موضوع بحث هم کاربرد هوش مصنوعی در معدن هست و خب معدن گوهرزمین هم خیلی تلاش‌های زیادی رو شروع کردن در این راستا و پیاده‌سازی دیجیتال ماینینگ توی مجموعه معدنی خودشون، با توجه به ارتباطی که از موضوع داشته خواهش کردیم که آقای دکتر محمدی هم در این بخش در خدمتشون باشیم و صحبت‌های کوتاهشون رو بشنویم و بعداً بخش دوم از صحبت‌های آقای دکتر سوفسطایی رو در ادامه خواهیم شنید. من دعوت می‌کنم، خواهش می‌کنم از دوستان مؤسسه که صدا و تصویر آقای دکتر محمدی رو باز کنن و ما ارائه ایشون رو داشته باشیم. For the foreign audience, I should say that in this part of the webinar, we have a presentation from the Dr. Mohammadi from Goharzamin mine. It's the largest iron ore mine in Iran, and it's a pilot scale for the implementing of the innovation in digital mining and artificial intelligence in mining. Welcome to Dr. Mohammadi, and we have the presentation of Dr. Mohammadi. دکتر محمدی، من خدمت شما هستیم. سلام و عرض ادب دارم خدمت همه حضار گرامی در وبینار کاربرد هوش مصنوعی در معدن، فرصت و چالش‌ها. از مؤسسه یونیدرو هم تشکر می‌کنیم بابت برگزاری این وبینار. خواهش می‌کنم. میتونم خواهش بکنم آقای دکتر یکم فقط صداتون بلندتر باشه؟ من مجدد سلام و عرض ادب دارم خدمتتون. خوشحالم که شما رو در جمع خودمون شاهد هستیم و خوشحال‌تر میشیم که به اصطلاح فرمایشاتتون رو بفرمایید. در خدمتتون هستیم. سلام و عرض ادب دارم خدمت همه حضار گرامی. تشکر می‌کنم از مؤسسه یونیدرو بابت برگزاری این وبینار. شرکت سنگ آهن گوهرزمین با بیش از 600 میلیون تن ذخیره سنگ آهن بزرگترین ذخیره سنگ آهن خاورمیانه هست. حجم عملیات معدنی سنگ آهن و باطله‌های مرتبط با اون بیش از 100 میلیون تن در ساله. در حقیقت این موضوع که حجم عملیات معدنی بالایی رو داره، تعداد ماشینالات رو لازم هست که ما با ظرفیت بالا در معدن داشته باشیم و برای اینکه در یک بازار رقابتی بتوانیم تولید رقابت پذیر رو داشته باشیم، نیاز هست که افزایش بهره وری بدیم در تمام قسمت‌ها، به خصوص ماشینالات معدنی از جمله ماشینات بارگیری و باروری که سهم عمده‌ای رو در هزینه‌های ما رو دارن. در حقیقت افزایش دسترسی عملیاتی یا اویلیبیلیتی و افزایش یوتیلایزیشن ماشینالات معدنی به عنوان دو تا پارامتر بسیار مهم در معادن مورد رویکرد قرار گرفته که اخیراً در بسیاری از معادن ایران سیستم‌های RCM و سیستم دیسپچینگ برای افزایش این دو تا پارامتر به کار گرفته شده. اما یک موضوع بسیار مهمی که وجود داره فاکتور سرعت هست. در حقیقت فاکتور سرعت زمان واقعی سیکل کاری رو به زمان تئوری و برنامه‌ریزی شده این ماشین اختصاص میده. توی معادن ایران خب تو این موضوع زیاد فعالیتی نشده یا یکی از فاکتورهای مهم دیگه در خصوص ماشینات بارگیری و باروری باکت یوتیلایزیشن هست که استفاده مفید از ظرفیت جامع اون ماشین بارگیری. آقای دکتر ببخشید من مزاحم میشم واسه صحبتتون. اگر امکانش هست از هندزفری استفاده بکنین یا اگر که شرایطی رو دارین که میتونین یه خورده بلندتر، چون خیلی از دوستان
میگن که صدا ضعیفه، من عذر میخوام ازتون. خیلی متشکرم، عذرخواهی میکنم. خیلی ممنونم، خیلی سپاسگزارم. بله، صدا بهتر شد جناب دکتر؟ بله بفرمایید، در خدمتتون هستم. بله خواهش میکنم. بله یکی از فاکتورهای دیگه‌ای که توی معادن مخفول مونده فاکتور باکت یوتیلایزیشن یا استفاده مفید از ظرفیت جام باکت هست که حالا توی مهندسی صنایع از پارامتری به نام OEE یا Overall Equipment Effectiveness استفاده میکنن که در حقیقت پروداکتیویتی اون معادن رو و ماشینا رو افزایش میدن. شرکت سنگ آهن گوهرزمین به عنوان شرکتی که بزرگترین ذخیره سنگ آهن رو داره و بزرگترین حجم املاک معدنی داره، تمایل داره نسبت به افزایش بهره‌وری توی معدنش با استفاده از معدنکاری دیجیتال اقدام بکنه و هرچند که توی این زمینه مشکلات زیادی از جمله زیرساخت وجود داره، اما عزم جدی رو داره که به امید خدا با تلاشی که در مهندسی و مدیران وجود داره و استفاده از اساتیدی که تو این حوزه در ایران و خارج از ایران وجود داره بتواند نسبت به افزایش بهره‌وری با معدنکاری دیجیتال اقدام بکنه. تشکر میکنم از وقتی که اختصاص دادید به شرکت سنگ آهن گوهرزمین که بخواد تو این زمینه علاقه‌مندی خودش رو بیان بکنه. در خدمتتون هستم اگر مطلبی و سوالی هست. خیلی متشکرم آقای دکتر محمدی، ممنون از توضیحاتی که در ارتباط با ضرورت بحث دیجیتال ماینینگ تو به اصطلاح معدن گوهرزمین فرمودید. سپاسگزارم از جناب عالی و اگر اجازه بفرمایید از خدمت شما مرخص بشیم تا بتونیم از ادامه صحبت‌های آقای دکتر سوفسطایی برای وبینار بتونیم استفاده بکنیم. ممنونم از شما و همه مخاطبای برنامه تا اینجای کار. سپاسگزارم. متشکرم، خدا نگهدارت. خواهش می‌کنم. آقای دکتر سوفسطایی، ما در خدمت شما هستیم. اوکی، ممنون، متشکرم. خب خیلی متشکرم بابت همراهی شما و خوشحالم که برگشتیم به ادامه بحث. توی اسلایدهای آینده بحث بسیار جذابی رو خواهیم داشت از اینکه حالا کم از بحث تئوری فاصله میگیریم و توضیح خواهیم داد که به چه صورت میتونه AI خیلی موفقیت آمیز در معدن پیاده سازی بشه، چه کارهایی باید به عنوان کارهای ابتدایی انجام بدیم و همچنین یک کیس استادی جالب رو که در حال استفاده هست در خیلی از شرکت‌های معدنی الان با هم دیگه مرور میکنیم. Welcome back on board, guys, and thank you so much for your time. Now we have reviewed the advanced analytics and AI business applications, including the challenges and potential benefits. We need to know how we can take opportunities and minimize the challenges and costs. One of the best developed approaches in this field is the AI maturity framework. The first idea to develop this innovative framework came to our R&D group at Valley AI Center in 2019 when we developed different AI products for different mine sites, but the main part was not scalable. The developed products worked very well in the special sites that AI models were made specifically for them. However, we could not use these models in other mine sites because the mine site conditions are completely different in different sites. To solve this issue, we could develop a sophisticated maturity assessment framework to evaluate the site conditions in different main dimensions. خب بعد از اینکه صحبت کردیم راجع به چالش ها و اپورتونیتی های استفاده از AI در معدن، بهتره که یه تجربه رو با همدیگه مرور بکنیم. در سال 2019 یعنی تقریبا دو سال پیش
ما محصولات متنوعی رو در شرکت وله با توجه به هوش مصنوعی تهیه کردیم و این محصولات دقیقاً در معدن هدف به خوبی کار میکرد. یعنی در سایتی که ما برای اون سایت اون محصول رو دیولپ کرده بودیم به خوبی کار میکرد. ولی مشکل این محصولات این بود که اونها اسکیلبل نبودن، یعنی نمیشد این محصول رو در یک معدن دیگه، در یک سایت دیگه استفاده کرد، به خاطر اینکه شرایط اون معدن دوم به کلی از شرایط معدن اول متفاوت بود و فرق میکرد. اینجا بود که به فکر این افتادیم که چه کنیم تا به یک محصول جنریک برسیم که قابل استفاده باشه توی معادن مختلف. و ایده طراحی این maturity analysis framework در حقیقت از اینجا اومد و ما تونستیم با داشتن این framework قبل از شروع هر گونه فعالیت در خصوص تولید AI product برای یک معدن وضعیت اون معدن رو ارزیابی کنیم که آیا به بلوغ کافی برای استفاده از محصولات AI رسیده یا نه و اگر نرسیده حالا چه مراحلی رو باید طی بکنه تا به اون برسه. The aim of developing that framework is to provide an approach, a methodology and set of reusable tools to guide the development and use advanced data analytics in a maturity matrix framework that recognizes and models the cross-functional, multidisciplinary requirements to use advanced analytics effectively. Generally, there are 6 main steps in analytics maturity, starting from raw data and finishing with optimization and decision models. Analytics, science, and technology have been developed significantly. However, the main part of modern industries or traditional industries, such as mining, is located in the sense and response zone. The main reason for this problem is lowering maturity in data, people, system, and processes. Making action based on the prediction can increase the quality of products and services and decrease the final cost, including the cost of raw material, maintenance, and energy consumption. Increasing analytics maturity level can also help us increase safety, reduce equipment failure, and unexpected shutdowns. خب همونجور که توی این اسلاید شما مشاهده میکنید ما 6 لول یا 6 سطح از maturity یا بلوغ رو میتونیم در کاربرد ادوانس آنالیتیکس تصور کنیم که تقریباً 4 تای از اینها در محدوده‌ای واقع شدن که ما بهشون میگیم sense and response. در حقیقت ما اول اون مشکل یا اون مسئله رو حس میکنیم و بعد با توجه به شرایط اون ریسپانس داریم. مثلا ما فیلیر رو یا اون مشکل رو توی تایر تراک میبینیم، به اون مشکل برمیخوریم و بعد نسبت بهش اکشن داریم، نسبت بهش واکنش نشون میدیم و اون اصلاح میکنیم. یا مثلا میزان بالای مصرف سوخت رو توی تراک میبینیم، سنس میکنیم و بعد نسبت بهش ریاکشن نشون میدیم. خب این قسمت اول است. ولی قسمت دوم اگر نگاه کنید هست predict and act. یعنی ما وقتی که مچوریتیمون بالاتر بره توی بحث آنالیتیکس دیگه منتظر نمیشیم اون اتفاق بیفته، بلکه پیش بینیش میکنیم و قبل از اینکه اون اتفاق بیفته اونو برطرفش میکنیم. خب این مچوریتی از یک طرف دارای 6 لول هست. البته لول های بالاتر هم قابل تعریف هست که گفتیم قبلا نیازمند به هوش مصنوعی قوی داره، نه هوش مصنوعی ضعیفی که ما در حال حاضر داریم ازش استفاده میکنیم که بحث دیسیژن میکینگ هست. ولی اینجا ختم قضیه یا اون پایان مچوریتی ما روی بحث اپتیمیزیشن هست، یعنی وارد بحث دیسیژن میکینگ نمیشه. This slide shows the radar diagram as an assistant to evaluate the analytics maturity in 4 main groups of dimensions. These groups are system, data, people, and process.
The details of each group's dimensions can identify by organizing the workshops with business specialists in each company. For example, here you can find the results of a design thinking session on a surface mine size to clarify the definition of each dimension individually. This framework suggests using 6 levels of maturity for each dimension. These levels are exactly the same as the analytics maturity levels that I presented in the previous slide. You can find all these 6 levels with a different color from dark orange to dark green in this slide. خب این نمودار در این اسلاید به شما نشون میده که ما همون 6 تا لول مچوریتی که در اسلاید قبل توضیح دادیم، یعنی از رو دیتا شروع میشد و به اپتیمیزیشن ختم میشد با رنگ‌های نارنجی تیره تا سبز تیره، اینجا همون 6 تا رو داریم، ولی دایمنشن های ما، یعنی اون ابعاد کاری ما بر روی AI به 4 تا گروه اصلی تقسیم شدن: سیستم، دیتا، پیپل اند پروسس. حالا معنی این چیه؟ معنی این اینه که ما اگر بخوایم ادوانس آنالیتیکس یا AI رو توی یک معدن داشته باشیم، باید روی این 4 تا گروه از ابعاد کاریمون، از مشخصات کاریمون کار بکنیم. خب هر کدوم از این گروه ها شامل یک سری بود هستن، یک سری دایمنشن هستن. چجوری اونها رو طراحی کنیم و تهیه کنیم؟ این موضوع بسیار مهمه که ما نمیتونیم نسخه واحدی برای تمام پرابلمامون داشته باشیم، بلکه این دایمنشن هایی که زیرگروه هر کدوم از این پارامترهای اصلی هستند باید توسط ورکشاپ هایی که ما با تیم بیزینسمون، با تیم اپریشنمون میذاریم مشخص بشن، و یا اینکه توسط جلساتی که ما بهش میگیم دیزاین تینکینگ، که من نمیدونم به فارسی چی میشه، ولی باید توی اون جلسات اینها فیکس بشن و مشخص بشن. پس ممکنه که این ابعاد هرچند گروه ها ثابتند، ولی این ابعاد و این پارامترها ممکنه از یک پروژه به پروژه دیگه تفاوت کنه یا از یک معدنی به یک معدن دیگه تفاوت کنه، ولی غالبا ما داریم اینجا راجع به پروژه صحبت میکنیم. این یک مثال هم از این که حالا زیرگروه هر کدوم از اینها چی هستن برای یک سرفیس ماین بعد از جلسات دیزاین تینکینگی که ما داشتیم و ورکشاپ هایی که داشتیم، اینجا مشخص شده که شما به عنوان مثال برای سیستم میتونید 7 تا دایمنشن ببینید، برای دیتا هم همینطور، برای پیپل و پروسس هم همینطور. We need to reach a spatial maturity level in each dimension separately for each advanced analytics and AI project. By connecting these level points, we can draw a spider diagram named 2B diagram. In this slide, the 2B situation has been highlighted by purple line. On the other side, by evaluating our company's current situation, we can have an as-is diagram. Please see the red lines. The difference between the red line and purple line in each dimension shows a maturity gap between the as-is condition and to-be situation. This assessment should be completed before starting any analytics project, because by clarifying the gap in all dimensions, we can have a better vision of the cost of analytics to compare it with the project's potential benefit. خب توی این نمودار شما میبینید که ما 2 تا خط داریم، یک خطی که با بنفش مشخص شده و خط دیگه با رنگ قرمز. خط بنفش ما سطح بلوغ سازمانی ما در ابعاد مختلف برای یک پروژه خاص رو نشون میده. یعنی اگر ما بخوایم چنین پروژه AI یا ادوانس آنالیتیکسی رو برای یک محصول توی این معدن داشته باشیم، نیاز داریم که مچوریتی ما اون خط بنفش باشه. ارزیابی هایی که انجام میشه، البته این کار به این سادگی نیست، یک نمونه خیلی ساده شو من اینجا مشخص کردم، اینها خودش نرم افزار داره، این اسسمنت خودش نرم افزار داره و مثلا 10 ها و 100 ها شیت باید پر بشه تا ما به چنین نموداری برسیم. ولی اون خط قرمز رو اگر ببینید شرایط فعلی معدن ما رو مشخص میکنه. یعنی مثلا میگه که شما لحاظ تعداد افراد متخصص برای هوش مصنوعی کجا هستید، یا
تکنولوژی دیتاتون برای جمع آوری دیتاتون کجاست. خب پس حالت از ایز، حالت فعلی و حالت تو بی رو داریم. اختلاف بین این دوتا گپی میشه که باید کاور بشه. حالا این گپ شاید با برنامه‌های آموزشی، شاید با خرید تجهیزات جدید، شاید با تغییر مدیریت و اینها بتونه پوشش داده بشه. ولی نکته اینه که این کاور کردن این گپ هزینه بره و ما باید این رو محاسبه بکنیم و در مقابلش پتانسیال بنفیت که اون سودآوری پروژه رو هم کنارش بگذاریم تا ببینیم آیا انجام این پروژه آیا مقرون به صرفه هست یا نه و اگر هست پروژه شروع خواهد شد. The maturity assessments can be completed at a higher level. In this type of assessment, we define the new groups of dimensions to cover data process, people and systems for higher investigation. These assessments can be completed for safety, operation, maintenance, and energy consumption. The executive managers need this type of assessment when deciding to allocate the budget to different projects. Having a high-level analytics maturity level scale can also help make a maturity balance between different improvement in the company. خب این maturity assessment فقط در سطح پروژه و در سطح مثلا افراد، سیستم و تکنولوژی اینها انجام نمیشه. میتونه در یک سطح بالاتری هم انجام بشه که در این سطح بالاتر ما بحث ایمنی، بحث عملکرد، بحث تعمیر نگهداری و بحث مصرف انرژی رو هم میتونیم کاور بکنیم. حالا این تیپ اسسمنت به ما کمک، به مدیران ارشد سازمان کمک میکنه برای زمانی که میخوان بودجه‌ای رو تخصیص بدن به یک قسمتی، مثلا آیا بودجه ما باید صرف سیفتی بشه، صرف اپریشن بشه، صرف مینتیننس بشه یا صرف انرژی. این مچوریتی اسسمنت به اونا کمک میکنه که بتونن بهتر تصمیم بگیرن که بودجه‌ای که در اختیار دارن رو کجا قرار بدن که ما بتونیم یک بالانسی توی مچوریتیمون در سطح سازمان داشته باشیم. Analytics maturity assessments can also use as a tool to complete internal benchmarking. When a company has different assets and a limited budget for improvement, managers need to allocate the right budget to the right asset. As an example, in this slide, you can see the results of the low and high level of maturity assessment for all groups of dimensions in a mining company. This assessment has been completed for a specific project named Project A. As you can see here, we have a maturity assessment results for data, process, help, and system. This evaluation includes the operation, maintenance, safety, and energy consumption. In this assessment, 3 mine sites have been evaluated. The different mine sites have been labeled by different color. Mine 1 is green, mine 2 is purple, mine 3 is brown. The maturity assessment results for Project A in this company show that there is no maturity balance between the mines, and there are many unbalances in each mine individually. In summary, it is obvious that Project A in this company with this condition cannot be a successful project. خب بحث اسسمنت مچوریتی یا بلوغ سازمانی برای بحث‌های آنالیتیکس یا بحث‌های AI زمانی میتونه برای ما مفید باشه که ما بتونیم این محصول تولید شده رو در سایت‌های مختلف یک شرکت استفاده کنیم، وگرنه اون سرمایه گذاری برای تولید اون مرغوم به صرفه نیست. این گونه اسسمنت که ما بنچمارکینگ داخلی، اینترنال بنچمارکینگ که خروجی اون مچوریتی اسسمنت هست، به ما کمک میکنه که موقعیت هر معدنی رو یا هر سایتی رو از لحاظ بلوغ برای استفاده از آنالیز پیشرفته یا AI پیدا بکنیم. خب این به ما کمک میکنه که اگر شرکت نیاز به سرمایه گذاری توی معادن مختلفش داره، این سرمایه گذاری توی کدوم قسمت و برای کدوم معدن میتونه بهتر باشه.
توی این اسلاید شما میبینید که ما برای یک پروژه که اسمش هم گذاشتیم پروژه A اومدیم توی 3 معدن، معدن 1 با سبز مشخص شده، معدن 2 با بنفش و معدن 3 با قهوه‌ای، اومدیم این مچوریتی اسسمنت رو برای پروژه A انجام دادیم. همون گونه که میبینید شما خیلی واضحه که ما با یک آنبالانسی بسیار زیادی برای استفاده از این پروداکت توی معادن مختلف و توی سایت‌های مختلف این شرکت روبرو هستیم. این آنبالانسی قطعاً نشون خواهد داد که پروژه A کاربردی نخواهد بود برای این شرکت و اگر شرکت به دنبال این هست که پروژه A رو که از AI based هست استفاده بکنه، باید اول این مچوریتیش رو توی سایت‌های مختلف درست بکنه، هماهنگ بکنه تا مطمئن بشه که پروژه A به راحتی قابل استفاده هست. Okay, so it was the final slide to explain how we can use the maturity analysis in 2 levels, low level and high level, to develop the AI applications in mining industry. But now, as a case study, I would like to show you what happened for one product, AI-based product for mining from A to Z. How we started this project from scratch, and now what is in our hand. We named this product Ali, but it's not my name. It's the name of one startup here, is artificial learning intelligence, and we named Ali for truck. And the aim of having this product is reducing the whole truck fuel consumption when the productivity and maintenance cost is constant, and also in some cases we can increase the efficiency of the product. But before starting this case study, I would like to invite you to watch 1-minute video about the holing process in mining. خب دوستان، الان که دیگه راجع به بحث مچوریتی اسسمنت صحبت کردیم و شما یاد گرفتید که قبل از استفاده از یک پروژه هوش مصنوعی در معدن باید چه چیزایی رو در نظر بگیرید و چجوری میتونید مطمئن بشید که این پروژه موفقیت آمیز خواهد بود در سایت شما، الان وقتشه که یک کیس استادی رو از اول تا آخرش با هم دیگه بررسی بکنیم. ایده‌ای که 10 سال پیش به صورت ایده بسیار خام در ذهن من بود و بعد از کامل کردن چندین سال ریسرچ و استادی الان به عنوان یک پروداکت در شرکت‌های مختلف معدنی استفاده میشه. اسم این پروداکت رو ما گذاشتیم علی، البته اسم من نیست. علی از Artificial Learning Intelligence میاد، یه استارتاپ کوچیک در استرالیا است و هدفش تولید محصولات AI based برای صنعت معدن هست. ولی برای اینکه ذهنمون یکم بازتر بشه، یه استراحت 1 دقیقه هم داشته باشیم، یه فیلم کوتاه از کار عملکرد این تراکی که می‌خوایم راجع بهش صحبت کنیم توی معدن می‌بینیم و بعد برمیگردیم و من توضیحاتم رو خدمتتون عرض می‌کنم.
The watch video is related to the largest haul truck in the world, developed and made by one Russian company, Blaz, and the capacity of that truck was 450 ton, and it's the largest haul truck in the world. So, why we selected this truck and why we selected using the AI to reduce the fuel consumption of the truck? Just to have a better imagination, I should say that this truck normally consumes 110 liters of diesel per hour. And this truck should work 24 hours in 4 shifts or 3 shifts in some cases in the mine sites. And the price of 1 liter of diesel is around $1.2 US. And now you can calculate. In one fleet, we have more than, in some cases, we have more than 100 truck. 100 truck multiple to 110 liter multiple to 24 hours multiple to $1.2. It's a huge amount of dollar for just to pay for fuel. If we can reduce just 1% of this fuel, you can save million dollars per year. Based on this reason, we decided to focus in this area. In other side, it's clear that by reducing the fuel consumption, the gas emission is reducing dramatically as well. And also, we could find a way to increase the productivity as well. فیلمی که دیدید دوستان راجع به بزرگترین تراک جهان هست که 450 تن میتونه توش بار بگیره، مال شرکت بلاز روسیه هست و اون کیس استادی اولیه ما روی این تراک انجام شد و بعداً گسترش پیدا کرد به تراک های کوماتسو و بعد کاترپیلار. دلیل اینکه ما این پروژه رو انتخاب کردیم برای توضیح استفاده از هوش مصنوعی این بود که هر کدوم از این تراک ها به طور متوسط بین 110 تا 130 گاهن لیتر دیزل مصرف میکنن در 1 ساعت. این تراک ها در بسیاری از موارد 24 ساعته در معدن مشغول به کار هستند و در خیلی از معادنی که شرکت ولی در حال حاضر داره ما بالای 100 تراک داریم. خب اگر ما تصور کنیم مثلا قیمت 1 لیتر از دیزل 1.2 دلار باشه، شما میتونید خیلی ساده محاسبه کنید. یعنی شما 100 تا تراک دارید، ضرب در 24 ساعت بکنید، ضرب در مثلا 110 لیتر بکنید و ضرب در 1.2 بکنید. به یک عدد بسیار بزرگ میرسید که این عدد فقط هزینه سوخته برای این تراک ها در معدن. خب تصور کنید اگر ما حتی بتونیم 1% از این مقدار مصرف سوخت رو کم کنیم، میتونیم میلیون ها دلار در سال ذخیره کنیم. در عین حال فقط بحث مالی نیست، یعنی با کاهش مصرف سوخت شما میتونید به شدت از تولید گازهای گلخانه‌ای هم جلوگیری بکنید و در این پروژه خاص که ما بعداً در اسلایدها نتایجش رو خواهیم دید، ما نه تنها تونستیم مصرف سوخت رو کاهش بدیم بلکه تونستیم پروداکتیویتی رو هم افزایش بدیم، یعنی تولید رو هم افزایش بدیم. In this slide you can see the difference between the classical methods and advanced analytics methods that we used in this application. This application has been completed in 2 phases. The first phase was related to the data collection, data cleansing, and data analytics based on the classical methods, same as the regression models using SPSS and other applications. And in the second part of the project, we use our artificial neural network to predict the consumed fuel by truck, and then after making the fitness function based on ANN, we use this ANN as the input of another model we named optimization model. They work based on the genetic algorithm,
Now, to optimize the controllable and the controllable parameters which affect on the fuel consumption. At the end of this project, we reached to the minimum value for fuel consumption when productivity was growing up. And also we could reach to some practical and achievable value for the controllable parameters. خب توی این پروژه ما دو قسمت عمده داشتیم. یه قسمت اولیه این بود که از روش‌های کلاسیک دیتا ماینینگ ما استفاده کردیم، یعنی بحث دیتا کالکشن، بیزنس اندرستندینگ داشتیم، دیتا اندرستندینگ داشتیم، مدلینگ داشتیم، همه این کارها رو ولی با توجه به روش‌های کلاسیک انجام دادیم، مدل‌های رگرسیون ساختیم و این کارو انجام دادیم. در قسمت دوم برای اینکه مقایسه کنیم تأثیر هوش مصنوعی رو بر نتایج، اومدیم از نیورال نتورک استفاده، یعنی از شبکه عصبی استفاده کردیم برای تولید فیتنس فانکشنمون که اینجا فیتنس فانکشن در حقیقت تابع سوخت، مصرف سوخت تراک هست و رابطهش رو با یه سری پارامترهای کنترلبل پیدا کردیم. مثلا پیلود بود، مثلا رولینگ رزिस्टنس بود یا تراک اسپید بود. این پارامترها که بعدا براتون توضیح میدم. بعد از اینکه این فیتنس فانکشن تولید شد توسط ANN، ما این فیتنس فانکشن رو فید کردیم توی یک مدل اپتیمیزیشن که بر اساس ژنتیک الگوریتم کار می‌کرد، یا الگوریتم ژنتیک، و رسیدیم به مینیمم ولیو برای فیول کانسامپشن. ولی این مینیمم ولیو بر اساس ساجستشن پیشنهاداتی بود که مدل به ما میداد برای کنترل کردن پارامترهای ورودی و در عین حالی که ما تونستیم به نقطه مینیمم در حقیقت جنرال برسیم برای فیتنس فانکشنمون، بلکه تونستیم مقدار پروداکتیویتی رو هم توی اومدن افزایش بدیم. As I mentioned before, this project has three main phases and two different parts. The phases here has been illustrated, and you can see in the phase one, we tried to make the simulation application. The simulation application could help us to simulate the working condition in the site. And we could predict something before happening, specifically for the productivity and for the fuel consumption. In the second phase, we focused on the optimization, and we developed an optimization model based on GA to reach to the minimum value for fuel consumption and the best value for the controllable parameters. And in phase 3, we used all of this information and we wrap up this project by developing a decision-making algorithm. It means that we could replace the human to make a decision by machine. And now the machine can make a decision to send the signal to the operators how they can drive the car and change their culture, change their behavior. خب توی این پروژه ما 3 تا فاز متفاوت رو دنبال کردیم. فاز اول بحث سیمیولیشن بود، یعنی ما مدل پردیکشنمون میتونست کل پروسه رو پردیکت کنه و به ما بگه که در مقاطع مختلف توی فلیت مصرف سوخت به چه صورتی خواهد بود. مدل بعدی اپتیمیزیشنی که توضیح دادم بر اساس ژنتیک الگوریتم بود، حالا میومد مقدار بهینه همه اون پارامترهای تاثیرگذار روی سوخت رو به ما میداد و ما میتونستیم این رو مینیمم کنیم. ولی در نهایت بعد از این فاز یک شخص بود، توی دیسپچینگ سیستم یا به هر حال یک کوردینیتوری بود که باید این پیشنهادات تولید شده توسط مدل رو به کاربراش میداد. ولی تو مرحله بعد، یعنی توی فاز سوم، ما حتی این فرد رو هم با یک ماشین جایگزین کردیم و در حقیقت انجام اون تغییرات توی مدل رو، توی اپریشن رو توسط ماشین انجام دادیم. این فاز سوم برای اتونوموس فلیت ها انجام گرفت، یعنی برای معادنی که از تراک های درایورلس استفاده میکنه، یعنی تراک های بدون راننده استفاده میکنه. In this slide you can see the very simple dashboard of this application. As you can see here, we have 3 different categories.
of information that the application can provide for the user. The first part is related to the simulation. It means that by adding the value for 10 parameters here, including the payload, resistance, speed, loading queue, spotting time, loading, dumping queue, maneuvering, dumping for, and idling time, and just pressing one button, using the historical data, the AI model can predict what will be happen and what would be the fuel consumption for the truck. And we use the specific indicator here we named FC index or fuel consumption index. And the unit of this index is liter per hour per ton. It means that how many liters of diesel should be burned to move 1 ton of mine material in 1 hour. In the second part of this dashboard, you can see the optimization phase. It means that by just pressing one button, this application can run the genetic algorithm working based on the historical data and can provide for you the optimum value for each controllable parameters to reach to the minimum value for fuel consumption. And at the end, we have making decision part. In this part, the operator can select one suggestion between a list of the suggestions created by a model to see the effect of this approach in the cost and benefit to make a better decision. For example, here you can see the increased truck speed. The increasing of truck speed was one of the created suggestion by model. The operator can select this, press one button, can find the effect of this decision on the cost of operation, cost of the maintenance, cost of energy, and total cost. And in other side, the application can calculate the benefit of making this decision. And at the end, you can see the benefit minus cost. In this case, you can see the operation benefit was much more than the cost, but in the maintenance, by increasing the truck speed, the maintenance cost was growing very fast, and so the difference between the benefit and cost was negative. And this application can find the risk of making this decision based on the safety, and at the end, you have 3 traffic lights: green, yellow, and red. Green means that the application can suggest to use this option by the operator by 100% guarantee. Yellow means that the application cannot make this decision, and we need the human to make the decision based on the conditions. And the red one shows that we have to avoid making this decision. خب دوستان، این یک داشبورد خیلی ساده هست، خیلی ساده از نمونه کارهایی که این اپلیکیشن علی فور تراک میتونه انجام بده. توی قسمت شبیه سازی 10 تا پارامتر ورودی هست که شما میتونید این پارامترها رو وارد کنید و با فشار یه دکمه این اپلیکیشن میتونه میزان مصرف سوخت این تراک رو توی این شرایط برای شما محاسبه بکنه. و واحدی که ما اینجا، یعنی شاخصی که ما اینجا انتخاب کردیم برای این کار، یک شاخص خاصی هست به نام Fuel Consumption Index که به شما نشون میده که این تراک چقدر باید دیزل بسوزونه تا بتونه 1 تن از مواد معدنی رو 1 ساعت جابجا بکنه. قسمت دوم این داشبورد مربوط به بحث بهینه‌سازی هست. یعنی چی؟ یعنی که این نرم افزار میتونه به شما مقدار بهینه همه این 10 تا پارامتر رو بده به گونه‌ای که مصرف سوخت شما مینیمم بشه. و در قسمت آخر نرم افزار شما بحث میکینگ دیسیژن رو دارید. خب بعد بحث اپتیمیزیشن، مدل ما یا پروداکت ما میتونه یک لیستی از پیشنهادات برای شما تهیه کنه که با توجه به رعایت این پیشنهادات شما میتونید به مقدار بهینه هر پارامتر برسید. حالا مسئله اینه که آیا شما این انتخاب بکنید یا نه، چون ما اینجا این حق انتخاب رو به کاربر دادیم توی نسخه اول این نرم افزار و کاربر میتونه هر کدوم از این پیشنهادات تولید شده توسط نرم افزار رو انتخاب بکنه
و بعد نرم افزار به شما میگه که هزینه انتخاب این پیشنهاد در قسمت‌های مختلف مثل اپریشن، مثل تامین نگهداری، مثل انرژی چی هست و تأثیرش روی سودآوری مجموعه چقدر خواهد بود و بعد این دو تا رو از هم کم میکنه. خب قطعا مقدار منفی نشون میده که خب مقرون به صرفه نیست اتخاذ این تصمیم و مقدار مثبت یعنی که سود استفاده از این پیشنهاد بیشتر از ضررش است. همچنین با توجه به ملاحظات ایمنی نرم افزار میتونه میزان ریسک این پیشنهاد رو هم به شما بده. 3 تا شاخص داره، لو، میدیم و های، یعنی کم و متوسط و زیاد، و در آخر یه رنگ به شما نشون میده خیلی واضح و روشن. یا سبز هست که به شما یه نرم افزار گارانتی میکنه که این تصمیم 100% به نفع شماست. زرد اگر نشون داد یعنی اینکه نرم افزار این قدرت تشخیص رو نداره و نیاز داره به یه فرد، به یک انسان برای تصمیم گیری. و قرمز هم پیشنهاد یعنی میکنه که شما اوید کنید، یعنی چنین چیزی رو انجام ندید. حالا چرا اصلا این پیشنهاد قرمز وجود داره تو لیست پیشنهادات؟ برای اینکه تو مرحله اپتیمیزیشن فوکس نرم افزار روی بحث سوخته، ولی تو قسمت میکینگ دیسیژن جوانب دیگه مسئله رو هم در نظر میگیری، مثلا سیفتی، مثل مینتیننس یا مثل هزینه های دیگه. Alright, so here you can see the new generation dashboard of this model is the cloud-based application, and you will have access to this processing on Amazon, and you can just plug in this application in your system and you can receive these results. For example, here you can select the date and you can select the shift, and you can see the list of the trucks working in that shift, and you will have access to some general information including the name of the operator or name of the driver, the payloads, the fuel consumption, and so on. And we are using the color code here. The orange means that this truck performance is not good enough and we need improvement for that truck. And the green one shows that this truck is working perfectly right now and there is not, we don't need any new action to improve the efficiency of this truck. خب دوستان این یک داشبورد از آخرین و در حقیقت پیشرفته ترین ورژن این نرم افزار هست که کلاود بیس هم هست و دیولپ شده روی آمازون. شما میتونید راحت دیتا هاتون رو منتقل بکنید و خروجی رو به صورت نمودارهای مختلف، گراف‌های مختلف و ریپورت‌های مختلف ببینید که بعداً توضیح میدم براتون. ولی این مثلا یک نمونه از ریزالت ها هست. ریزالت نیست، بیشتر داشبورد که شما میتونید روز و شیفت رو انتخاب بکنید و بلافاصله اپلیکیشن به شما میگه که مثلا توی اون روز منیجر سایت کی بوده. الان اینجا آقای به نام آقای جان بارنز بوده و بعد به شما میگه چه تراک هایی توی این معدن اون روز و اون توی اون شیفت کار میکردن و پرفورمنس این تراک ها چی بوده. نمودارها اینجا 2 نمونه داریم، سبز و نارنجی هست. نارنجی نشون میده که مشکلاتی وجود داره و مدل میتونه به شما پیشنهاداتی بده که این تراک بهتر کار کنه، هم لحاظ پروداکتیویتی، هم لحاظ سیفتی، هم لحاظ کاست مینتیننس و هم لحاظ مصرف سوخت. رنگ سبز نشون میده که این تراک نیاز به ایمپروومنت نداره و در حال حاضر به درستی داره کار میکنه. Here you can see another dashboard of this application, and you will have access to the profile of the people, including the name of the managers, shift managers, and you can see the list of all operators working under the shift manager umbrella. You have access to the profile of each people, for example, the age, the hometown, the nationality, and everything, licenses, something like that. And also you can find the driver performance by different color, and you can select anyone that you want, and you can have access to his or her performance in different situations. خب این یک داشبورد دیگه هست از این اپلیکیشن. همونجور که میبینید هم شیفت منیجرها، مدیران شیفت رو شما بالا دارید و هم لیست راننده های تراک رو این پایین دارید. وقتی که شما روی هر کدوم از اینها کلیک کنید اطلاعات کاملی از این شخص به شما داده میشه
که من حالا بعداً داشبوردهای دیگه نشونتون میدم. اولا پروفایل شخص کاملا نشون داده میشه، ثانیاً پرفورمنس شخص به شما نشون داده میشه و به شما با نمودار نشون میده این اپلیکیشن که این شخص در عملکردش مثلا در یک ماه گذشته حتی هر روزش تک به تک چجوری بوده، آیا پیشرفتی داشته، پیشرفتی نداشته، و بعداً به شما پیشنهاد میکنه برای ایمپروومنت این شخص چه کارهایی میتونید انجام بدید. You also have access to the profile for each truck individually, including the average fuel consumption index, the target of that, and you can see the performance of the truck in different conditions. It can help you to improve the truck performance by having more, for example, improving the maintenance program and or changing the driver or changing the fuel type or something like that. خب این نمودار دیگه‌ای هست، یک داشبورد دیگه‌ای هست. همونجور که شما به اطلاعات افراد میتونید تک تک دسترسی داشته باشید، این اپلیکیشن امکان رو برای شما فراهم میکنه که پروفایل هر تراک هم داشته باشید. یعنی به دقت شما میتونید ارزیابی کنید که مصرف مثلا سوخت این تراک در طول ماه گذشته یا در روزهای گذشته به چه صورتی بوده و چه اختلافی داشته. اینجا هم ما از کالر کدها استفاده میکنیم و اگه شما حالا نمیدونم دیده میشه یا نه با دقت ببینید، یه بیسلاینی هم وجود داره، یعنی یه اوریج 30 روزه از مصرف سوختش هست و شما میتونید عملکرد هر روز تراک رو بر اساس اون بیسلاین مقایسه کنید. This is another dashboard of for this application, and here you can see the profile of each shift manager. Shift manager performance can show you by different graphs. For example, average fuel consumption in one shift managed by these people, or predicted fuel consumption in the next days. And also you have access to some controllable parameters by shift manager, same as the payload distribution or the dumping time, the queuing time, and so on, because having the better management can help the shift manager to control these parameters. And in the right side, in the top, you can see some advices generated by AI to reach to the better performance for these people specifically. خب این یک داشبوردی هست که به شما عملکرد مدیر شیفت رو نشون میده و گراف هایی رو برای شما درست میکنه که به شما میگه عملکرد این شخص در رابطه با پارامترهایی که میتونسته کنترل کنه، یعنی میتونسته توشون تغییر ایجاد کنه، به چه صورتی بوده. هر کدوم از این گراف ها یه بیسلاینی دارن که شما میتونید مقایسه کنید و اگه میبینید شخص هم نارنجیش کرده، یعنی این شخص میتونه بهتر عمل کنه. حالا چجوری میتونه بهتر عمل کنه؟ یه لیستی از ادوا توصیه هایی که این شخص میتونه انجام بده در قسمت راست و بالای داشبورد برای کاربر مشخص شده. چون در نهایت هدف از این نرم افزار کوچینگه. هدف از این نرم افزار اینه که به کاربر کمک بکنه که پرفورمنس بهتری داشته باشه. همچنین تو بحث پردیکشن اگر نگاه کنید در همون بالای این داشبورد، شخص نه تنها میتونه عملکرد گذشته خودش رو ببینه، بلکه این نرم افزار میتونه پیش بینی کنه که اگه شخص همین روند رو ادامه بده چه اتفاقی در روزهای آتی براش میفته. We have the same dashboard for the driver and for the operator with the different variables because these parameters are right now controllable by driver. For example, the driver can control the truck speed or can manage the dumping time and spotting time and returning time and maneuvering time. This is some parameters controllable by driver, but is out of the scope of the manager responsibilities. But we have the same story here. We have some graphs show the difference between the actual work and the baseline, and also you can see the predicted fuel consumption if these people try to keep his behavior to drive the car, to drive the truck, and you can see the list of the advices to improve his or her performance. خب این همون داشبوردی که برای منیجر داشتیم اینجا برای راننده داریم، با این تفاوت که حالا اینجا شما گراف هایی دارید که عملکرد راننده رو برای
پارامترهایی که خودش تأثیر گذاره روش و میتونه تغییر بده، مثلا یه لودینگ و همچنین سایر پارامترها رو میتونه ببینه. نرم افزار شخص رو به همین حالت رها نمیکنه، یعنی با توجه به رفتار این شخص در گذشته میاد یه سری توصیه براش لیست میکنه و بهش کمک میکنه که این توصیه رو در آینده انجام بده تا عملکردش بهتر باشه. خب این اپلیکیشن this application has two different versions. The first version is working on the desktop and the second one is working on the mobile phone. And you can install this application on iOS, Android, and any other platforms developed by Microsoft. It's usable. And you have different types of accessibility based on your authority and your responsibilities. For example, the site manager has the full access to all options. The shift manager has different access, and some of this option is locked for him or her, and also the driver operator has the different access to this application. We are facing with the lack of the time, unfortunately, and the time is over. I had many slides here to show the details of this application working in the mobile. If you had any question later, I can come back to the slides and I will explain for you. But as you can see here, the plenty of options already provided for the managers, for the drivers to use this application on their personal mobile. But at the end, I would like to just show you some results of using this application. But unfortunately, based on some confidentiality, I cannot present the results of the new generation of this model developed by Valley, but I can show you the results of the initial product that we developed in 2015 till 2018. خب دوستان، نسخه موبایل این اپلیکیشن هم ساخته شده و این نسخه به صورت اپلیکیشن روی iOS قابل نصب است، روی اندروید قابل نصب، روی اپلیکیشن های پلتفرم های دیگه که حالا مایکروسافت ارائه کرده روی ویندوز هم قابل نصب هست و افراد مختلف با توجه به مسئولیتشون و با توجه به حوزه اختیاراتشون دسترسی به قسمت‌های مختلف این اپلیکیشن خواهند داشت. چون وقت ما گذشته و دیگه فرصتی نداریم، من از اینکه حالا وارد دیتیل این اپلیکیشن بشم میگذرم، ولی اگر شما سوالی بعداً داشتید میتونیم راجع بهش صحبت کنیم. این نسخه کامل شده، قابل استفاده هست در حال حاضر و موجوده و همونجور که میبینید امکانات بسیار زیادی داره برای کمک کردن به افراد که بتونن بهتر از امکاناتشون استفاده کنن و به اون بیزینس خودشون کمک کنن. اسم کل این مجموعه رو ما گذاشتیم اسمارت ماینینگ کوچ که لایسنس این کار فعلا با شرکت ایندیمین هست یا اینویشن این دیجیتال ماینینگ توی سانتیاگو توی شیلی که با کمک همین اپلیکیشن رو بروز کردیم. نتایج آخرین نسخه این اپلیکیشن که در شرکت ولی در حال حاضر داره استفاده میشه خب متاسفانه قابل نشر نیست، ولی من نتایج نسخه اولیه این اپلیکیشن رو که بین سالهای 2015 تا 2018 توی معادن مختلف من تست کردم رو دوست دارم که به شما اینجا نشون بدم. The first mine that we can explain the result is Cerrito mine. Cerrito mine is a large copper mine located in the Cerrito Mountains in Arizona. And we tested this model in 2015 and 16, and the results show that we reached to the 3.3% of fuel consumption improvement, and productivity improvement was 2.4. We tested this model in another mine site in Arizona, is the Kayenta mine, and because I wanted to test this model in different conditions, different mines and different countries to make sure this model can work for us very well in different situations. So I selected the copper mine, iron ore mine, and the coal mine sites in the United States, in Brazil, in Australia. The next slide shows the results of using this application in one
coal mine site in Queensland, Blackwater mine operating by BHP. And we tested this model and we reached to 8.3% of fuel improvement and 6.1% for productivity. Tested model in the large copper mine site Morenci in 2015-16 showed that this application can improve the fuel consumption 9.1% and productivity improvement 2.4%. And the last one was tested in Brazil in one iron ore mine site, and we reached to the very good results. The fuel improvement was 6.6% and productivity improvement was 5%. In the left side, you can see the actual data. It means that before using this application, you can see what was the condition of FC index. And in the right side, you can see the results after using the fuel consumption improvement application. خب این اپلیکیشن رو من بین سالهای 2015 و 2018 در معادن مختلفی در سراسر دنیا تست کردم. علت این کارم این بود که میخواستم تأثیر عملکرد در حقیقت این اپلیکیشن رو توی شرایط مختلف ببینم. یعنی برای معادن مختلف مثل معادن زغال سنگ، معادن آهن، معادن مس در شرایط آب و هوایی متفاوت و همچنین در کشورهای متفاوت. برای همین میبینه که این مدل توی استرالیا تست شده، توی کانادا تست شده، توی امریکا تست شده و در حال حاضر به عنوان یک پروداکت داره توی برزیل و توی اندونزی استفاده میشه. خب اولین معدنی که اون سالها من این مدل رو تست کردم توی آریزونا بود، معدن سریتا ماین بود که یکی از معادن بزرگ مس هست که در کوههای سریتا توی شمال آریزونا واقع شده و ما تونستیم به کاهش مصرف سوخت 3.3% و افزایش پروداکتیویتی 2.4 برسیم. همین اپلیکیشن رو توی معدن زغال سنگ باز به نام کاینتا توی آریزونا دوباره ما تست کردم با یه شرکت دیگه به نام پیبادی انرژی، چون قبلیه با فریپورت مکمورن بود ولی دومی با پیبادی انرژی بود که همونجور میبینید رسیدیم به 4.6% ایمپروومنت برای سوخت و 3.2% افزایش برای پروداکتیویتی. کل پروژه پست‌داک من هم کامل شد با پروژه‌ای که توی بلک‌واتر ماین استرالیا که مال شرکت BHP هست این تست انجام شد. یکی از بزرگترین معادن زغال سنگ جهان رو داره BHP توی کویینزلند استرالیا و ما رسیدیم به 8.3% ایمپروومنت روی کاترپیلار و برای افزایش تولید 6.1 به صورت همزمان. و یه معدن دیگه مصر رو هم اینجا نتایجش رو میبینید که مربوط بود به بازم به شرکت فریپورت مکمورن که توی آریزونا ما با 9.1% یکی از بالاترین درصدهای کاهش بود در مصرف سوخت رسیدیم در اون. و این آخری رو هم که من اینجا گذاشتم برای شما مربوط به شرکت خودمون هست که سالهای اول انجام دادیم در برزیل و شما میتونید نتایج این رو ببینید که چه اتفاقی افتاده، یعنی قبل از استفاده از اپلیکیشن و بعد از استفاده از اپلیکیشن که اونجا به 6.6 رسیدیم و 5 هم پروداکتیویتی افزایش پیدا کرد. نسل جدید این اپلیکیشن در حال حاضر تا بالای 18.2% به ما ایمپروومنت میده بر روی مصرف سوخت و بالاترین رکورد ثبت شده برای پروداکتیویتی رو هم ما 9% بهش رسیدیم در این اپلیکیشن. Okay, at the end of my presentation, I would like to just introduce the new activities and platform that we generated by a couple of my friends and scientists across the world. We named Sufastai Publications. The aim of having this application and platform is to gather all scientists and researchers and the people working across the world, and they like to be involved in AI projects, in
under one umbrella. We could complete 2 books till now with CRC Press and Springer, and we already launched a new innovative project named Advanced Analytics for Industry 4 by CRC Press, and we try to cover the AI applications in other industries. And the book that I'm speaking about that will cover 20 different types of the industries. This is the aim, this is the dream that we have to increase the AI applications in the world in different industries. خب دوستان این آخرین اسلاید هست. ممنون از اینکه با من بودین. خبر این که اخیراً ما موفق شدیم با کمک دوستان و افرادی که علاقه‌مند بودن به بحث ادوانس آنالیتیکس و بحث AI در دنیا یک پلتفرم رو طراحی کنیم به نام سوفسطایی پابلیکیشنز. هدف این پلتفرم اینه که ما افرادی که علاقه‌مند هستن به هوش مصنوعی و ادوانس آنالیتیکس توی صنایع مختلف رو دور هم جمع بکنیم و خروجی این کار به صورت یک کار علمی به صورت نشر کتاب و مقاله خواهد بود. تا حالا 2 کتاب به کمک دوستان من انجام شده پروژهش. یکی پروژه اول Advanced Analytics in Mining بوده که با CRC Press تموم شد و کتاب تا دسامبر گذشته چاپ شد. دوم کتاب با اسپرینگر هست و یک کار بسیار هیجان انگیزی که ما تقریبا چند هفته‌ای هست شروع کردیم که اسپانسرش هم CRC Press هست، کاربرد هوش مصنوعی در 20 صنعت مختلفه و این 2 جلد کتاب خواهد شد که تصور ما اینه که این پروژه تا 3 سال آینده تکمیل میشه و علاقه‌مندیم که از همه شما دوستان که به کار علمی در خصوص AI یا Advanced Analytics علاقه‌مندیم دعوت کنم که به ما بپیوندین و به هم کمک بکنیم تا بتونیم این علم رو به گونه مفید و قابل استفاده در صنایع مختلف توسعه بدیم. Thank you so much everyone, and please keep in touch. If you have any question, I would be delighted to answer your question. دوستان خیلی متشکرم، ممنون از وقتتون. اگر سوالی هست در خدمتتون هست. خیلی ممنونم آقای دکتر از ارائه خیلی خوبتون. خیلی متشکرم از حضار محترم که تا این موقع موندن و حضور داشتن. ما خیلی زمان گذشته و 19 دقیقه از زمانمون رو از دست دادیم، ولی خب من خواهش میکنم که حالا دوستان یه سری کامنت هایی رو کتبی نوشتم، من اون رو سعی میکنم بعضیش رو سلکت کنم بگم و منتها اگر که یعنی تو اولویت این باشه که سوال شفاهی دارن شرکت کنندگان محترم لطفاً ریز هند کنن و که ما میکروفونشون رو باز کنیم و سوالات شفاهیشون رو بپرسن و بعد حالا در انتها من چند تایی از سوالات کتبی رو هم میتونم از آقای دکتر سوفسطایی بپرسم. خیلی متشکرم از دوستان و And I should say to the English-speaking participant of the webinars that this part is question part of the presentation, and if you have any oral questions, you can use the raise hand tools in the Skyrim platform, and we can open your speaker and you can talk and say your questions. Thank you very much. خب دوستان کسی رو ما نداریم حالا ریسن کرده باشه. من آقای دکتر سوفسطایی حالا تا اگر که کسی سوالی داشت 1-2 تا سوال در مورد کاربرد هوش مصنوعی در تخمین ذخیره مینرال استیمیشن و مباحث مرتبط با اکسپلوریشن ژئولوژی پرسیده بودم. باز شما اگر که هم خودتون میتونید ببینید سوالا رو و اگر که در این زمینه پاسخ بدین خیلی ممنون میشم. بیشتر سوالشون این بوده که توی تخمین ذخیره از نیورال نتورک الگوریتم‌های ژنتیک استفاده میشه نمیشه و تو این زمینه چه کارهایی انجام شده. حالا بعضی از دوستانم گفته بودن که برای بحث راک تایپ مدلینگ از این
موضوع AI بخوان استفاده بکنن امکانش هست یا نه؟ ممنون میشم اگر در این زمینم مختصر توضیح بفرمایید. خیلی متشکرم. کار ما توی AI سنتر توی شرکت ولی در حقیقت کاور کردن مان ولیو چین هست. یعنی ما اپلیکیشن AI رو از بحث اکسپلوریشن شروع میکنیم تا بحث مارکتینگ و تقریبا برای هر کدوم از این زنجیره ها ما یا اینکه کاری کردیم یا اینکه داریم میکنیم یا اینکه برنامه‌اش رو داریم انجام میدیم. یکی از زیباترین کارهایی که در این زمینه هست بحث اکسپلوریشن هست و بحث تخمین منابع زیرزمینی هست که این پروژه توی سادبری کانادا داره برای بحث نیکل انجام میشه و ما از مدل‌های فازی لاجیک در این قسمت داریم استفاده میکنیم برای هم پردیکت کردن میزان مواد باقی مانده در معدن و هم اکتشاف جدید، یعنی هم برای اینکه بفهمیم این مقدار مواد در قسمت‌های مختلف حالا اون زونایی که داریم به چه صورتی هست. چون مدل‌های قبلی خب مدل‌هایی هستن که خیلی هم توسعه یافتن، در مسائل بسیار زیادی هم هست همشون در مورد اونها که حالا از اسکنرهای مختلف استفاده میکنن، مدل‌های مختلف دارن، ولی بحث استفاده از مباحث فازی اولین بار هست که مطرح میشه و همچنین حالا بحث نیورال نتورک نیست ولی از مدل‌های فازی داریم برای این قضیه استفاده میکنیم. من دوستان اگر علاقه‌مندن هم راجع به راک تایپ و استفاده از هوش مصنوعی برای اون و هم برای بحث تخمین منابع ارجاعشون بدم به وبسایت خودم و توی اون قسمت پابلیکیشنز میتونن مراجعه بکنن و دو قسمت پابلیکیشنز یک سری از مقالاتی که در این خصوص هست به صورت فری هست، میتونن مقالات رو دانلود بکنن که این مقالات خلاصه ای از استفاده از هوش مصنوعی هست برای اکسپلوریشن و برای بحث راک تایپ. من فکر کنم این وقت کم میتونم فقط این ارجاع رو بدم و اینکه بگم بله ما در حال استفاده هستیم از هوش مصنوعی برای این دوره. خیلی متشکرم دکتر. یک سوال دیگه هم پرسیدن این که از چه نوع شبکه عصبی برای بهینه‌سازی ها و فرآیند تصمیم سازی استفاده کردید؟ مثلا CNN یا موارد دیگه؟ این مورد رو هم اگر بله ببینید بستگی به ما محدودیتی برای خودمون ایجاد نمی‌کنیم، حالا CNN باشه KNN باشه مدل‌های مختلف باشه. ببینید ما لاجیک قضیه مثلا اگر استفاده از نیورال نتورک باشه ما بسته به کوالیتی دیتایی که در اختیارمون هست و بر اساس نیازمندی که داریم و اکوریسی مدل غالباً بالای 30 تا 35 مدل مختلف رو و شبکه مختلف رو تست می‌کنیم تا ببینیم با توجه به دیتایی که در اختیار داریم کدوم یک از شبکه‌ها سازگاری بهتری دارن با مسئله. یعنی انتخاب نوع شبکه بستگی داره به دیتاهای ورودی و همچنین اکوریسی مدلی که مد نظر ماست. خیلی متشکرم. یه سوال دیگه هم پرسیدن که معیارهای شما برای ارزیابی هزینه مینتیننس چی بود؟ اگر اسپسیفیکلی دارید راجع به بحث تراک صحبت میکنید ما هزینه‌های مینتیننس رو دو گونه هزینه براش در نظر میگیریم. یک سری هزینه‌هایی هستن که به صورت نرمال به صورت یعنی ما پلان شده هستن، یعنی مثلا قطعاتی هستن توی تراک که باید طبق زمانبندی خاصی اینا تعویض بشن. خب اینا اون کمپانی سازنده این پیشنهادات رو داده. خب مدل هایی که ما میسازیم غالباً کمک میکنن که به عمر قطعات اضافه بشه و این تأخیر انداختن در حقیقت برای تعویض قطعه از لحاظ مالی به نفع مجموعه هست. این ما محاسبه میکنیم. مورد دوم تعمیرات هستن که بدون برنامه هستن، یعنی فیلیر اتفاق میفته، قطعی ناگهان میشکنه، دستگاه خراب میشه و اون تعمیرات انجام بشه. خب مدل های ما قطعا کمک کردن تا به حال به این که ما بتونیم اپریشنمون رو جوری کوردینیت کنیم، جوری منیج بکنیم رفتارشون رو، مثلا راننده تراک رو با توجه به پارامترهایی که داریم که میزان این فیلیرها، میزان این اتفاقات به کمترین مقدار خودش برسه و به طب وقتی که
این اتفاقات کم میشن، تعداد قطعاتی که باید اضافه عوض بشن و یا اینکه زمان خواب تراک توی میتننس ورکشاپ ما کم میشه و همه اینها قابل محاسبه، یعنی همه اینها به صورت عددی به دلار قابل محاسبه هستن و ما از این طریق این دو نوع میتننس رو هزینه هاش اندازیم. خیلی متشکرم آقای دکتر لطف کردین. خب ما سوال دیگه‌ای نداریم به صورت کتبی. یکی از دوستان منم فرموده بودن در مورد اینکه به مدیران پرزنت بشه. ما تلاشمون توی مؤسسه هم این بوده که خب اون فضاهایی که فضای نوآوری هست، فضایی که گپ وجود داره توی معدن صنایع معدنی رو شفاف کنیم. حتما توی وبینارها هم مدیران، مسئولان آرندی، افراد مختلف شرکت میکنن و خب همه اینا کمک میکنه به موضوع. فکر میکنم دیگه مورد خاصی نیست. آقای دکتر عسکری اگر که شما نکته‌ای هست در انتها بفرمایید. خواهش میکنم. من مجددا از آقای دکتر بابت وقتی که به این قضیه اختصاص دادن تشکر میکنم. دیر وقت هست برای ایشون و به صلاح برای اینکه اسلایدها تکمیل بشه، ایشون در واقع وقتی بیش از آنچه که ما توقع داشتیم رو به این موضوع اختصاص دادن و خوشحالیم که به اصطلاح جمع کثیری از دوستان تا این موقع همراه ما بودن تا پایان برنامه و قطعا میتونه تو بحث فرهنگ سازی و اشاعه علم در واقع هوش مصنوعی تو حوزه ماینینگ تو کشور بتونه در واقع استفاده مطلوبی ازش صورت بگیره. ان شاءالله که بتونیم این ارتباط رو مستمر داشته باشیم. مجدد از آقای دکتر سپاسگزارم، از همه مخاطبای به اصطلاح این وبینار به همین صورت و ان شاءالله بتونیم در واقع برنامه‌هام رو طبق روال تا پایان سال به اصطلاح به همین صورت داشته باشیم و با همین کیفیت و با همین همراهی به اصطلاح مستمر دوستان. از همکارای خوب خودم تو مؤسسه یونیت رو هم سپاسگزارم بابت همه هماهنگی‌هایی که انجام دادن. آقای دکتر ما خدمت شما هستیم. فرمایشات به اصطلاح پایان جلسه رو اگر بفرمایید ممنون خواهم شد. خواهش میکنم. نه منم جا داره از شما تشکر کنم. چند سال پیش من یه دعوتی داشتم، البته فیزیکی، از طرف دانشگاه امیرکبیر و بعد از اون دانشگاه شریف. این حضور داشتم یک روز در دانشگاه، ولی بعد از اون متاسفانه هیچ شرایط و امکاناتی نبود، فراهم نشد هیچ وقت که ما بتونیم چنین وبینارهایی داشته باشیم. علیرغم اینکه من شاید در هر ماه 2 یا 3 مورد از اینها برای دانشگاه‌های دیگه، مؤسسات آموزشی دیگه در دنیا دارم، چه آمریکای شمالی، جنوبی، اروپا، آسیا، همیشه این ناراحتی برای من بود که چرا چنین امکانی میسر نیست که ما بتونیم این ارتباط و این انتقال دانش رو برای خود دانشگاه‌های داخلی، مؤسسات داخلی داشته باشیم. و خیلی خوشحالم از اینکه این ارتباط حالا کم و بیش برقرار شده و از اینکه می‌بینم شما تلاش می‌کنید این ارتباط رو با سایر افراد برقرار بکنید به عنوان یک مجموعه آموزشی و مجموعه تحقیقاتی. امیدوارم که ما هم بتونیم در زمینه بحث‌های آموزشی مثل این با هم دیگه همکاری داشته باشیم و هم در آینده نزدیک در مباحث تحقیقاتی، ریسرچ و کارهای جدی‌تر هم بتونیم این مسائل رو گسترش. فقط خواستم تشکر کنم و از کسانی که تا الان ما فکر کنم به حدود 140-150 نفر رسید یه بار رکوردمون، ولی خب اومد پایین و همچنین شاید این ترجمه‌ای کمی زمان ما رو گرفت، ولی خب چاره غیر از این نبود. متشکرم. ما به اصطلاح در واقع تو بین وبینارهایی که شروع کردیم در واقع این پر مخاطب ترین وبیناری بودش که خدمت جناب عالی بودیم و خب حالا این به اصطلاح کووید 19 علیرغم همه گرفتاریایی که ایجاد کرده این فضای تعامل بین المللی رو توسعه داده و از این بابت ما خوشحالیم، نه از سایر جوانب دیگرش و حداقل باب ارتباط ما رو با شما و دوستان عزیزمون تو این فضا ایجاد کرده. من یه یادآوری هم بکنم، وبینار دیگری که به اصطلاح انقریب برگزار خواهد شد تاریخ 5 بهمن ماه هست، خدمت دوستانی که در واقع رو خط حاضر هستن مرتبط هستش با وبینار بایدها و نبایدهای پروژه های علوم داده در مسائل مهندسی که توسط آقای دکتر کاویانی از کانادا انشالله ارائه خواهند داد
و خوشحال میشیم که در واقع این دوستان علاقه‌مند بتونن از همین فضا هم استفاده بکنن. مجددا از شما آقای دکتر متشکر هستیم. ان شاءالله بتونید در واقع باب تعاملات رو، همکاری‌های پژوهشی و موارد مشابهش رو باز بکنیم و در واقع این فرایند بتونه استمرار بیشتری داشته باشه. من از همه دوستان سپاسگزارم بابت همراهی و به طور خاص از آقای دکتر. الان فکر می‌کنم ساعت نزدیک 2 بامداد باشه که شما دارید وقتتون رو به این موضوع اختصاص میدین. انشالله که سلامت و تندرست باشید و انشالله تو برنامه‌های بعدی مؤسسه در خدمتتون باشید. خیلی متشکرم، ممنونم. تشکر. خداحافظ. خیلی متشکرم از همگی. عذرخواهی میکنم از بعضی از دوستان که خیلی دیگه دیر وقت است و زمان نیست، حالا میتونم با خدای دکتر در ارتباط باشن بیشتر و اونجا سوالاتشون رو بپرسن. ما زمانمون رو دیگه خیلی زمانی نداریم. ممنون از همه و همه رو به خداوند بزرگ میسپارم.